Вы планируете проведение торжественных и радостных событий в вашей жизни и думаете о качестве их проведения? Тогда вы к нам. МКМ Групп предоставляет спектр своих профессиональных услуг. Певец-музыкант Карматуллой Мансур – живое исполнение, а также видеограф XTR-видео, фото- и видеосъемки, аэросъемки, высокотехнологичным и современным оборудованием в формате Full HD, 4К и 8К. Ведущий Фаридун Муложонов придаст вашему торжеству незабываемые впечатления, особый шарм, мультиязычное ведение свадьбы на русско-таджикских языках. Мы будем рады провести и запечатлеть ваше торжество на высшем уровне, по доступным вам ценам. МКМ Групп. با تو زیبا مادر خوشگلی ما زیر قدم های تو بهشتی روی دنیاست با تو زیبا مادر خوشگلی ما زیر قدم های تو بهشتی روی دنیا تو مهربانی مادر محرم جانی مادر تو مهربانی مادر محرم جانی مادر فرشته زمینی در این زمانی مادر فرشته زمینی در این زمانی مادر مادر جان مادر به جان دل برابر مادر از همه به بهاتر مادر جان مادر به جان دل برابر مادر از همه به بهاتر لبخندی تو دستی هنرمندی تو کم نشود مادرها از سری فرزندی تو گرمی لبخندی تو دستی هنرمندی تو کم نشود مادرها از سری فرزندی تو مادری غم پرورم دولتمو یاورم مادری غم پرورم دولتمو یاورم درد نبیند سرت رو به خدا آورم درد نبیند تنت رو به خدا آورم مادری جان مادر و جان دل برابر مادر از همه با وفاتر مادری جان مادر و جان دل برابر مادر از همه با وفاتر جان مادر به جان و دل برابر مادر از همه با وفاتر ای مادری جان مادر به جان و دل برابر مادر از همه به بهاتر مادری جان مادر به جان و دل برابر مادر از همه با وفاتر
سلام سلام به نام خداوندی که جان آفریده است، سخن کردن اندر زبان آفریده است. میگوییم السلام علیکم پدران ارجمند، مادران گرامی قدر، مهمانان عالی تباری انامین بزمی امشبه. یکایک شمایان را امروز با طلوع خندریزی آفتاب، با پیام نوینی سفتی سحرگاهان به انامین کاشانه پر از حشمت، پر از عیش و نشاط، خیر مقدم نور دیده و قدم‌های مبارک هر یکی شمایان عزیزان دل را توتیا بر چشم خویش خوانده باشیم. مقصدی جمع آمدن هر یکی ما و شما امروز در این است شادی شریک گشتن خرسندی انامین عائله که امروز خاله عزیزمان راضیه ما به سین مبارک 50 سالگی قدم می‌نهند. ما سر اول این بهاری عمرشان را به ایشان مبارکباد می‌خوانیم. بگذار به وقتی فرزندان، به وقتی عائله مدام صحت و سلامت باشند، خندان رو باشند و در حلقه یار و دوستان، در حلقه اهل عائله مدام در روزهای خرسندی و خوشنودی انامین عائله جمع باشیم. باوری کامل داریم که وقتی که انسان در خانوادهش توی میکند، وقتی که انسان در خانوادهش یک دسترخوان نیک آرام میدهد، دشمن روی دسترخوان، دشمن نزدی خاندان دعوت نمیکند. و امروز مطمئنیم که همگان مهمانان عالی تبار، آن شخصان بدیل نزدیک، آن شخصان اهل پیوندان و آن شخصانی که به جان دل نزدیک انامین عائله هستند امروز قدم رنجه کردند. بار دیگر هر یکی شما را خوش آمدید گفته باشیم و البته خواهش دارم زیر یک قرصک بلندی شما انامین بزم امروز را آغاز کرده باشید. سلامت باشید، دستانتان درد نبیند. مادر کیست؟ مادر سرچشمه است، سرچشمه خوش نشونده حیات. مادر آن است که اسکندر مقدونی را به دنیا آورد. مادر آن است که چندین پیغمبران را به دنیا آورده است. مادر یگانه ذات است که با یک دست سیاره را تکان می‌دهد و با دست دیگر فرزند خود را. مادر یگانه فرشته است که در همه نمود پستی و خواری زندگی مدام آرزوی خوشی فرزند خود را می‌کند. گهی بینم که چون تاجیر در بازار می‌گردی، گهی بینم که چون تاجیر در بازار می‌گردی، گهی بینم به بیمار طبیب و یار می‌گردی، گهی بینم تو می‌دوزی به طفلت جامه و دستار، گهی بینم به یارت مونس و غمخوار می‌گردی. بار دیگر این بزمی نکو را به اهل پیوندان و اینچنین به خاله عزیزمان راضیه ما مبارک خوانده باشیم. بگذار بهاری صدوم شما نیست در چنین حلقه خویش و پیروان، در چنین حلقه شخصان بدین نزدیک شما گذرد و ما در خدمت شمایان باشیم. و بیاید عزیزان دل، مهمانان عالی تبار، مادران گرامی قدر، پدران ارجمند، استادان عزیز، یکایک شما را بار دیگر خوش آمدید میگوییم و بهر خوش آمدید، بهر آغازی انامین محفل، بهر سرتبریک انامین بزمی نیکوی امروز ما امک عزیز، استاد عزیز منصور جان عادیف و اهل پیوندانشان، خاله موینیسا، کلینی خاندان تخمینه خان، امک عزیز طاهر جان، خویشاوندان و تنزیله خان، نبیرگان امیر جان، رویل جان، یاسمینه و فرزند دلبندشان، برادر عزیزی ما، اکه عزیزی ما، حافظی که مدام شب و روز پیوسته در خدمت هر یکی ما و شما است، کرامت الله منصور. من ایشان را البته با کمال ممنونیت زیر یک قرصک بلندی شمایان روی صحنه خوانده باشم. بهری خوش آمدید، بهری تبریکات اولین امروزه بهری ایشان پیوسته باشم. مرحبا مهمانان عالی تبار، استاد عزیز منصور جان عادیف، این بزمی نکو سر اول به شما، به اهل پیوندان شما، به شخصان بدیل نزدیک شما که امروز در چنین روزی شادی، در چنین ایام نیک شما را تنها نگذاشتند و مهمان عالی تباری امروزی شما هستند و این بزمی نکو را به شما، به اهل پیوندان، به همه شما مبارک خوانده باشم. خداوند کند که در روزهای 100 سالگی، 150 سالگی شما و خاله عزیزمان انامین خیل حلقه اهل پیوندان جمع باشند و ما در خدمت شمایان باشیم. مرحمت. السلام علیکم همگیاران عزیز، مهمان‌های محترم، خواهرها، برادرها، همه خوش اومدید. کاشانه من امروز هیجان خرسندیمه، چی گفتن من نمیدونم. روز مال خواهرم الهی ما 100 ساله شوید،
الله سنشون تونه ساخت کنه میتونه دراز کنه همین نیت‌های نقد دینی دنیاویتون با الله رسوله و منفینجونی دادرم کوشه پیر شوید الهی ما خدا کنه که این بیره های شیرین ما قطعی همه ما بخونه که بجا کنیم پروردگار همیشه در پناه سیاست سلامان نگاه دارد چی نیت‌های نقدی که در دلتون هست همیشه جامعه ما کوشش باری عزیز تبریک گذشتگی‌های خدا رحمت کنه دیو ارواح پدری مادرای خداوند امروزگردانه همتون باید دیگه خوش اومدید. السلام علیکم مهمانان عزیز همتون خوش اومدم به این جشن مبارک و زادگاه شما خوش اومدم همیشه شما تبریک خداوند صبر برای کوئی سیاست و ممکن خدا کنه نیروی کنکتا همه با خونه‌ای بجا کند از اینا نیروی چی برای خدا نصیب کرد بینیتون رحمت سلام علیکم. السلام علیکم مهمانان عزیز همتون خوش آمدیتون و جشن زادروزی خواهر عزیز مهربان قبچه رازی ما شما عزیز را به زادروزتان از صمیم دل صمیمانه تبریک و مبارکباد گفته برایتان عمری دراز بخزان سلامتی خوشبختی های تمامی عالم را تمنا میکنم اینچنین از آفریدگار طلب مینمایم که شما را همیشه زیبای جوان سلامت و سربلند در پناهش نگه دارد همین بیرهای بخونه به جا کرم خدا رساند همین ارزوهای دلتون خدا خودش رساند یک بار دیگر صد بروید به اعتبارتان یک جهان تشکر. السلام علیکم مهمانان عزیز همه شما را خوش آمدید نوری دیده تاج سر میگویم خاله جان مهربانم شما را با جشن 50 سالگی زادروزتان تبریک و تهنیت گفته برایتان عمر دراز تنی صحت خاطر جمع سر بلند را خواهانم همیشه به بخت ما فرزندانتان دائما صحت باشد و داغوی ما باشد خاله جان الهی صد بروید و 100 سالگیتان هم همین خیلی جشن گیریم. السلام علیکم دوستان عزیز مهمانان گرامی همتان را به همین روز خرسنده ما خوش آمدید نور دیده تاج سر میگویم و ثانیاً که امروز زوجه ما که به سن مبارک 50 رسیده است شاعر سعید جان حکیم زاده میگوید که خندیده می درآید چون مردی نیک از در زن می شکوفد از نو مانندی لاله تر مرد است تاج دولت مرد است تخت خانه با مرد نیک باشد زن حسن بخت خانه زنها به درد گویند مرد است قوت دل گر هست خانه بی مرد از زندگی چه حاصل غم پرور است اگر زن غمخوار خانه مرد است بی مرد خانه خالی است دیوار خانه مرد است. زنده باشید سلامت باشید همتون خوش آمدید مرحمت رئیس تشکر زیاد دوستان عزیز مهمانان گرامی قدر همه شما را با جشن ما با جشن 50 سالگی مادر جان عزیز و مهربان خوش آمدید میگویم قدم های شما بالای دیده پدران مادران از شمایان از زمین تا به آسمان میندار هستیم که سخن ما را دعوت ما را رد نکرده همراه ما شادی شریک هستید همتون به سر فرود تعظیم می‌آوریم. برای مادر جان مبارک زادروزت مادری جان نبیند غم وجودت مادری جان تنت به درد باد و خاطرت شاد کی من گویم
درودت مادری جان. میخواستم با یک سرود نو با ترانه نو مادری خودم را تبریک کنم. شما دیدم. مادر فرشته بود فقط بال و پر نداشت، شاید که داشت بال و پر اما خبر نداشت. مادر فرشته بود فقط بال و پر نداشت، شاید که داشت بال و پر اما خبر نداشت. مادر فرشته بود. کودکی با مادری خود خواستم برم، یک هدیه لیک چای بی من آن لحظه زر نداشت. در کودکی با مادری خود خواستم برم، یک هدیه لیک چای بی من آن لحظه پدر نداشت. یادداشت آگهی زی پر و بال خشنه، میلی جدا شدن زی منو از پدر نداشت. مادر فرشته بود فقط بال و پر نداشت، شاید که داشت بال و پر اما خبر نداشت. مادر فرشته بود، مادر فرشته بود، مادر. سلامت باشید. تشکر زیاد. مرحمت رئیسی محترم. تشکر زیاد. سلامت باشید. کرامت الله منصور البته امروز در خدمت شمایان در خدمت همین مادری مهربان هستند. به افتخار ایشان یک قرصک بلندی تاجیکانه زده باشیم. دستانتان درد نبیند. برادر عزیز کرامت الله آوازتان خسته نباشد میگوییم. مادران فرشته هستند، حقیقتا فرشته که در روی زمین مدام در روزهای خوش، در روزهای نیک، در همه روزهای زندگی نگهبان فرزند هستند، دعاگوی فرزند هستند. بیایید عزیزان دل این لحظه سخنهای تبریکی را آغاز کرده باشیم و از نام امک‌های انمین خاندان
одиев раҳимҷон янги азиз тухтани со, аки азиз ғуломиддин ва янги азиз ризқинисоро ба назди баландгӯя хонда бошем. марамат амакҳо ва янгҳои анамин хонадонро бо камоли мамнуният албатта ба назди баландгӯя хонда бошем. биё эй модари ғамдидаи ман, қадамҳоят ба рӯи дидаи ман. биё эй муттакои рӯзгорам, навозиш кун дили шӯридаи ман. марамат бузургони анамин хонадон, амакҳо, тағоҳо, янгаҳои азизро ба назди ба камоли албатта баландгӯя хонда бошем. занбасони гул бувад дар боғи гулзори ҷаҳон, занбасони гул бувад дар боғи гулзори ҷаҳон, марди ӯ андар ҷаҳон бошад басони боғбон. боғбон бошад ки деворе кашад бар даври боғ, то гулаш эмин шавад аз даст бурди ину он. марамат. دوستان گرامی، مهمانان محترم، خوش آمدید به زادروزی خواهرم روزما. من از نام اهل عائله و پیش خدمتگزار به خواهرم تنی صحت، خاطر جمع دینجی مونی درست، رزق فراخ، تمنا آستانه بلند. همتون رحمت، سلامت باشید. صد عالم تشکر. مهمانان گرامی، همدیاران مهربان، یک بار دیگر از نام خودم، از نام اهل عائله، از نام همه خویشاوندانی که امروز صد افسوس میخوریم اشتراک ندارند، همه شما را به این چهاره‌بینی خوش آمدید میگویم. نوری دیده تاج سر. همدیاران مهربان، 29 سپتامبر سال 1973 در موضع زیبا منظری سنگ عاشقان دهه بابادرخان سحری آوازی یک کودک پیدا شد، شیری نکرد، زیبا کرد، گریه میکرد و این گریه در حولی رحمتی من تقای ما بابای تشکلات و ینگی مهربانی ما اوچی رستینیستا بود و روزانه بعدی برآمدن آفتاب همه خویش و تبار، همسایه ها، دوست ها فقط به تبریک این عائله می آمدند. می آمدند می گفتند که خدا عمرش دراز کند، به عمری دراز دادگی باشد. الهی تیزتر کلان شود، دستیاری پدر و مادر شود، اهل اولاد به خدمت کند، آینده یک عائله بنا کند، به خلق وطن با در نزد خلق وطن آبرو پیدا کند. انا بینید که بنیادهای دیگه که خویش و تبار پدر و مادر همین خیلی دعا کردن، من دعا همش مستجاب شد. روز ما در حقیقت نه از تربیه یافت، مکتب، زندگی، من عائله بنا کرد، عائلهش بخوانم هیچ از بعض عائله ها کمی ندارد، فقط در خدمت خلق. شوهر خودش من بینید که فرزند یگانه فرزند تا امروز فقط در خدمت خلق. خیلی زندگی در بعضی حالت ها اینا افسوس میخورد که کرامت الله یک تونه من فرزنددار شد، عائله‌دار شد، خدا به شکر زندگیش تیز بینهایت مستحکم زیبا. ما فخر میکنیم که اما دعاهای پیرا خویشاوندا همش عود به تطبیق شد. یک چیز گویم برادرها، امروز روز روزیما سخن سالی بسیارتر میکنیم. من بر روزیما در کجا قائل شدم؟ بعد سر کردن من بیزنس اتوبوس زیاده از 20 سال فقط در این بیزنس مردکا بودم، لیکن همین روز ما قطار همون مردها اشتراک کرد در همین بیزنس. چی خیلی همه میدونن اتوبوس سحری می اومد، شبانه می اومد، به وقت می اومد، وقتی خونگی می اومد، می رفتیم این موی قبول میکرد، قبول میکرد، خود گرم، خونه گرم، لباسی موی میشوش، خدمتی موی میکرد. لیکن یک چیز هست که یگان بار در مابین همین 20 سال کلمه اوف رو من نشنیدم. این نگفت که آخر این
تو کی دوام میکنه یگان بار برای همین این خیلی زنهای مرد گویم خطا نمیکنیم چنانه که گذشته های ما میگویم سنا بادا زنهایی که مردن در حیات زندگی باید فردن بداده دستی مردی بنا مردان و اما حسن زنی رو کم نکردن کنی قرصه که تولی دون تشکر بسیار روز ما و تو فقط خوشبختی سلامتی انا اویله چقدر که حاضر زندگی میکنی از این هم زیباتر باشد مستحکم باشد با آبرو باشد در آینده بار نبیره ها زیاد شود فقط خوشبختی خرسندی میخواهیم دیگر یه چیز نیست سلامت باش این چیزا گویم که این روز روی ارواحی منه بابای تشکلات یانگیر اسم اسلام حینتات بابای اشرمت اوچه خیلیستا اونا خرسند کن که من در اویله شما خرسندی روحشان شاد باشد همیشه مهر و محبت میاد در دل ما در خطار ما نباشد نه در دل ما مهر و محبتشون هست سلامت باشد مروان خوشون آمدگی برای 50 سالگی خواهرم قینسینگی که جتایم شما دیدم نیری دیده تاجی سر من اگر قبول کنم همچون مادر گوندم من رو نمیگردانم خدا رحمتی کشتابنم میگفتن که اهل آیله به کلامترین رزق نیستا خدا خواهد همیش به عقلیوش میشه گفته من باوری دارم که زیاده از هوای بشکون خوره بشکون این طرفی و این طرف خیلی بویین مننده جدا هم بسیار عمری هماشون دراز شود همه میگه شتگی فرزندای من عمری همشون هم دراز شود روزی ما الهی با 50 سال دیگه همین خیل خاندان رو شکوبت رو عمری زندگی کنن یک تب سرشون جای سبته گیره خداوندا یک دنو نبیاری ایبردار شوند چی بیردار شوند ملی و چوجه شوند پیر شوند سرساله شده دوران بچون در آب اردی های بچه های بینن من اهمی قینی بوینم اهمی خلقی خلاهی روزیم همه ماما روزی باشد من که به خدمت برای باشم خدمت کردیم به روزیم ریسک امین جوانا به یکم تنی سیاد خاطری جنگ کرد عمری دراز ریسک فراخ کرد جنگ جهان باش شود ریسک جوانا به ریسک کودکا به همه گلی فون شود کرامت الله دایم نواخته سرودای نو برای همه نوازند خدا عمرشون دراز کند ریسکشون فراخ کند منصور جون کتی روزی ما 100 ساله شده کمی ماه پیر کنند من میخوارم روزی ما را قد گذشت تبریز مبارک بود میگویم 100 ساله شده یعنی میمونه خدا ساخت کنم میمونه دراز کنم ارده هرشن دی بیرکات فرامرزوات خیلی تمام نمانه منظور جون که همه کن بدیم دور مقدار خوشبخت یعنی جور بخش اتون همی بچه اون شهرهای دورنده از ارخانگلسک، پرم، نیژنی تگیل من به التماس کردم که اما جون ما از نومی ما تبریک کنیم از نومی همی بچه گرچم که حضور ندارد 7 نفر بچه گرچون در شهرهای دور از نومی امین اما جونش تبریک تشکر زیاد سلامت باشید برای چنین تبریکات ها برای چنین تمنیات که امروز از صمیم قلب بهریانمی خاله عزیز ما ابراز می‌دارید. البته گفتن جایز است که مردم میگویند بهترین تحفه بهر زن این یک دسته گل است ولی ما باوری کامل داریم که بهترین تحفه آن
تحفه است که در همون داخل کنورت ها می روند و بیاید این لحظه تبریکات و سخنهای نیک و بحری انامین اویلا بحری انامین خاله عزیز رو باز هم دوام داده باشیم و با حرمت و احترام خاصه رستم جانکو ینگی منظوره انور جانکو پوچو علی باتور ابچه مولوده استاد عزیز قربانمت خاله هورنیسا انور جانکو زیبونیسا ستارما мавлон қулако янги лолахон و جانچه‌شان مهرانگیز را به نزد بلندگوی خوانده باشیم. امروز که جشن مولودی 50 سالگی است و تبریکات و سخنهای نیکی ما نیست باید نکم از 50 باشد. برای همین سخنهای تبریکی زیادند و آن شخصانی معتبری را که نامبر کردیم البته به نزد بلندگوی که توی آنها حاضر شده باشید. مرحمت رستم جانکو янги منظوره انورجان ودیف پوچو علی باتور اپچه مولوده قربانمتکو اپچه هورنیسا انور جانکو زیبونیسا ستارما мавлон қулако янги лолахон و جانچه‌شان باشد مهرانگیز. مرحمت شخصان معتبر شخصانی که البته نامبر شدن انتظار شما هستیم. یک تبریکات نیک یک تمنیات نیک امروز بحری انامین خاله عزیز ما البته ابراز داشته باشید. مرحمت. تشکر. امروز خانم بود دیگه. اینجا بگذارید باشه. مرحمت باشه. سلام روزی ما کردیم ساله شب دو اینا می‌نیم بچه‌ها سیاست سلام کافونه کردم دوستانم کردم. تشکر. یک قرصک به افتخاری ابچه مهربان. عزیز قربان من. السلام علیکم دوستان عزیز مهمانان گرامی. من از نام دلم از صدق دلم این خواهرکم روزمو رو از صمیم 50 سالگی‌اش تبریک مبارکباد گفته به عمر دراز صحت سلامتی خواهانم. از نام ابچه‌ام روزی جون دخترم مسکونه دخترم زینره صحتم خوب تبریک میکنم. خواهرم 100 ساله شد عمرش خدا دراز تنجونش خدا صاف کنه. برای سخت برای السلام علیکم مهمانان عزتمند همدیران مشفق مهمانان از دور نزدیک آمده. من امروز یک روز فرح بخش یک روز خاطرمان خواهر عزیز ما رازی ما زاد روز 50 سالگی دارم. البته در اینجا سخنهای نیک از طرف استادم فلان سالان گفته شد. ما طرفدارشون سخنها خدا گویم که همه تمنیات جامعه عمل باشد. اجازه دید من شخصا از نام خودم از نام اهل عائله از نام همه پیوندان خواهر عزیز شما را به این جشن 50 سالگیتون صمیمانه تبریک میگم. به شما پیش از همه از درگاه خداوند تن صحت خاطر جمع روزگار آباد تمام خوشی‌های زندگی را تمنا میکنم. در شخصیت شما منصور جان و عائله شما چقدر سخن گویم کم است. چقدر که رحیم جانکو گفتن حقیقتا همش حق است. ما بارها میتوان همه سخنها را در شخصیت شما تکرار کنیم. بار دیگر در زندگی از این هم زندگی آسایش‌تر از این هم عمر بردوام در آینده همین نبیرای آرزوی شبیه‌تان همراه منصور جان دادر عزیز من کرامت الله نبیر شها از همه زندگی بهترین را برای شما تمنا میکنیم. زاد روز مبارک باشه خواهر عزیز. سلام علیکم همداران عزیز مهمانان گرامی خوش آمدید به چنین روز خورسندی خواهر جانم روز ما. اجازه دید من پیش از همه از نام خدا مردم اهل عائله از نام خواهر کلانم که ابچه روزونم اومده نتوانستم خواهر جانم رو به روز زیاد روزش و جشن 50 سالگیش تبریک مبارکباد گفته به او عمر دراز صحت و سلامتی خوشبختی های عالم را خواهانم. آنچه آرزویی که در دل دارد همش عملی گردد نبیرای بسیار بیند هم یابی آرزوش به خداوند خودش رساند. خواهر بجان برابر خواهر
پس از مادر به جای مادر خواهر. الهی سالش که خواهر جان عمرت دراز بود، همه آرزوات به خداوند رسانم. رحمت بده کردم. اولا سلام علیکم همکاران عزیز. اجازه دیتان من ینگی عزیز مهربان را از نام اهل ولیم، از نام همسرم آبچه عزیز روزه نو شما را به جشن 50 سالگیتون از نام خدا از نام اهل ولیم تبریک گفته از درگاه پاک برایتان تن صحتی عمری بردوام سری بلند تنی نیرومند و در کار فعالیتتان کامیابی های بی‌نظیر را تمنا دارم. بگذار همیشه چون کوه‌های پامیر سربلند، چون رودکی خوشبیان، چون سعدی در آزمون چون جامی خاکسار باشید، هیچگاه بخت و خیزر کاشانه شما را ترک نسازید. از نام اویلم سرچه خوردیم ابو بکر سلامت باشید. شما را آبرو باشد همیشه، بلند از قله‌های کوهساران، همیشه بخت و دولت یارتان باد، چنین است آرزوی جمع یاران. خواهرجانی کنجتای ارکتای ما رازیما، اجازه دید شما را از نام اهل عائله با جشنی نیم عصره صمیمانه مبارکباد گویم. برایتون پیش از همه صحت و سلامتی، عمری دراز و دعاگوی فرزندان و نبیرگان بودنتون را آرزو دارم. دائما صحت و سلامت باشید و وقتی ما دائما کنجتای ارکتای بمانید. شامدهتان رحمت به همتان کردیم خواهرچه کنجتای ما را حرمت کرده همتان انا آمدهتان رحمت های بسیار. خواهر جان عزیزم من به تو و منصور جان دادرم کرامت رای جیمم تخمین خون دخترم نبیره ها همتان به
عمری دراز میخواهم، تن صحت میخواهم، دایم گل بای شکفتگاریتم. خواهر جان عزیز، کنجتای اپم، کنجتای ددوم. 100 سال دیگه محصول جونی دادرم کتی، پسری بهلین کتی، نیبیره ها کتی، عمر بینیتون خواهر جانکم در کوچه‌های مسافری. خواهر عزیزم، همه دلاتون بی آبی آرزوهای بینیتون. کرامت الله جیرنم تخمینی دخترم کتی، آبی آرزوی بچه هاشون رو بینن، نیبیلی چی بیراشون رو بینن. زادروز مبارک خواهر عزیزم، کنجتای پدر مادرم، 100 ساله شوی خواهر جانکم. همیشه خرم دلشاد باشید، نکوبخت و خوش و آباد باشید. شکوفان رو به مثل لاله گرده، ما اهل پیوندان دعاتان میکنیم 100 ساله گرده. زاد روز مبارک باشد خواهر جان عزیزم. روزی ما من از درگاه خدا به شما پیش از همه صحت سلامتی، عمری دراز، تن صحت، خاطری جمع، چهره خندان و تمام خوشی‌های حیات را با هستی‌اش تمنا میکنم. بگذار خواهر جانم با همراهی برادرم منصور جان و جیانی خوشرویکم کرامت الله و کلینمان تخمینه جان، رویل جان و امیر جان و یاسمینه جان دائما خوش و خرسندانه زندگانی بسر کنه و تمام خوشهای دنیا را به شما تمنا دارم. همیشه خوشبخت بمانید. خیلی که جوان زیبا هسته، همیشه دائما همون خیر باشید. جوان و خوش و زیبا باشید. در عمر صدوی به خوبی یکتا باشید. خواهر جان عزیزم، رحمت و دقتتون. سلام درودی بی پایان بر هر یک شما. من از این فرصت استفاده برده یک ما را به جشن زادروزشان تبریک و تهنیت ها گفتن تمام خوشی های عالم را تمام میکنم. از درگاه یزدان پاک طلب می نمایم که دائما صحت و سلامت باشد. دائم باشید. مهربان خویشاوندان خودم از نام اهل عائله‌ام، از نام پدر و مادرم، خواهر و برادرانم، از نام کلین، از نام همه برنامه‌ها فرماندیا تبریک و مبارکباد می‌گویم. عزیز و مهربان، صحت سلامت باشید، خدا عمرتون دراز کند، سر بروید، حج بروید، عمر از درگاه خدای لامکان می‌خواهم. عشق پرفیض و بهار گلفشان می‌خواهم. هر مراد و مقصد دارید شما در زندگی راه تمنا کنید از خدا. من همان میخواهم صد بروید. تشکر. غیر از روزی ما دیگر همه تشکر و افتخاری همه یک قرصک من همه جای خود رو اشغال کنیم. اکنون نوبت اولی ما روزیم. ما با سیناری علایده تو را تبریک میکنیم چونکه تو در اینجا اون نفرانی که تهنیت بگفتن به همش ارزنده هستی. اگر ارزنده نمی بودی امروز این کاشانی بسا زیبا که لذت نام دارد اهل دوستان پر نمی کردن. ماست توسط دارای حرمت احترام بودن اینجا را دور کردن. از همه اهل نشست خواهش میکنم لحظه خاموشی را رعایت کنید. التماس به خاموشی رعایت کرده شد. زن عشق و عزت انسان آتش سخن است. بهار صحنه گلی خانه ماهی انجمن است. ما این سخنها را در ستایش آن زنانی گفته میتوانیم که آنها حرمت احترام اهل بیت را اگر به جا آورده توانند. ماست رسالت همین بانوانی را
همین روزیمایی که امروز در بین ما است جشن نیم عصری کمالات دارد بجا آورد. بله او بجا آورد. من رسو 30 سال منصور جان اینجا بیا. منصور جان داده. من رسو 30 سال تماکو کشیدم. وقتی که تیمیم آمدم توسط غمخوری منصور جان و روزیما تماکو کشی را پرداختم. 15 سال این جانب دیگر نمیکشم. در نزد من بیکتور 10 نفر قطار شده تماکو کشم. پروایی ندارم. الان 2 نفر برای من خیلی غمخوری کردن. بعد دیگر رسالت خوبی آن است که وقتی که بابا در خون رفتن اینو حوالی خریدنی بودن مادرم مرا دعوت کرده گفتن که رستم جان یک بار نزدم بیا گپ دارم. اشار رفتم از خیرات کنم. هم مادر جان تنجمه دودرت منصور جان روزیما که آمدگی و یا ایشاس که کبسوس اب بابا در خون زمین میخرده سوی یکون جو به خونه میپوشته است. ما دادود کتی اهل دودرات که مصلحت کرده همین قرار ما آمدیم که همین روزیمای منصور جان نیمی بوغم دین بیگزار پهلوی ما به خونه پوشد که همیشه همدم و هم نفسی ما باشد. همین به فکر تویم پسرم گرفتاری بودیم. چی میگویه؟ ما گفتم مادر جان خیلی فکر خوب است. اونها لایقی همین حرمت احترام شما هستند. دیتون بیگزار در همین جا خونه کنند. همسایی دست راستی پدر مادرم منصور جان روزیما شدند. روزیمای منصور جان کوچی گله گرفتش اگر دونه تو زندگی میکردن یک تکم نته پانسیونات میگفتن. یگون نفری آمدگی از وی خونه خفه نمیبرفت. سری تعظیم بهر دیگر منصور جان و روزیما همه را قبول میکرد. خوشگسل میکرد. امروز انسان‌های هستند که هرچند خونه دیوزنگی دارند حتی خوشی خود را نمیگنجانند. آفرینت بود به هر دیگر. من سری تعظیم فرید میارم. خدمتی که روزیما برای خیلت‌های خوشتومان برای قینقاها برای کلین‌ها من اینجا نشستگی با سروری رفتار جان خوشبخت جان جانو کردگی یکون کس کردگی نیست. انا برای چی نو به خدا داده ایستاده است. دولت کن از این هم زیاده شود. اما فراموش نکنید که منصور جان روزیما که به قریب دولت من حتی میگذارد دقیقا هم میمونید. روزیما کلینی عزیزی ما من برای اون این رو خوب فرمان میکنم که وقتی که مکتب میونه تون کرد کار به در اومده شد من دیرکتور خونه مدرسه شهری گلشن بودم کاتبی من شده کار کرد دیگه 1.5 سال من کار بگرفته بودم. بس خونه میشه منصور جان چی کردی خیر همین کتی سر شد شاهراهی محبت و امروز با هم هستن. مبارک شود. گپ ولی هست ادامه شد دخترم گفت بعد باز میگم. مبارک باز شما را جشن زادروز. شما زیباترید زیبا در این روز. گلی نازی مهی نازی شهی ناز الها تا ابد باشید سرافراز. 50مین سالگرد روز مبارک تولد در این لحظه‌های فرابخش فرخنده باشد یانگه مهربان. اولا السلام علیکم. مهمانان عزیز نزدیک آمده همه شما را به این درگاه خوش آمدید میگویم. ثانیاً روزیمای عزیز به شما تنی صحت خاطر جمع عمری بردوام هرچی آرزویی که داشته باشید بگذار عملی گردد. چو سعدی پیر گردی کم نبینی چو حافظ شاد باشی غم نبینی چو سینا در دیده باشی چو جامی لایق ارزنده باشی. 100 ساله شدید. همه گفته هایی که امروز از زبان دوستان جانی ما در این طرف خانه زیبا صدا داد الهی مستجاب گردد. منصور جان و روزیما باز با همه آرزوهایشان
جامعه عمل ببر سازد و نیت‌های نکویشان به همیشه ما در تنتنه شادکامی های آنها شریک باشیم. جشن نیمسری کمالات مبارک راز ما. رئیس محترم فرصت اون فرا رسید که نوبت را و جگربند آنها جیل عزیز ما کرامت الله منصور دیمی چند ترانه های تویانه در این کوشانه صدا دیدی همگان برآمده پنجه بر ارگوش زنم و شادی ما سرور زم کنم. تشکر زیاد سلامت باشید استادی عزیزی ما رستم جان عزیز. یک قرصکی بلند زده باشیم برای ایشان. تشکر زیاد. البته سخنهای تبریکی سخنهای نیکنامی خیلی زیادند و البته این لحظه سخنهای تبریکی خیلی زیاد گشتند و من بواسطه نوبت را به برادر عزیزمان به فرزند نمی خاله عزیزمان کرامت الله منصور پیوسته باشم و زیر سروده های دلچسبی ایشان، زیر سروده های قشنگ و رقصی ایشان هر یکی شمایان مهمانان عالی تبار را روی صحنه تویانه خوانده باشیم. ناگفته نماند که امروز در چنین بزم نیکو، در چنین بزم شاهی برادر عزیزی ما اختیار ویدیو در خدمت شما است و بیایید زیر ترانه های دلچسبی کرامت الله منصور و هر یکی شما طبیعی بالیده را آرزو داریم. رفتیم منم از سرده رقصی میخوانیم برایشون رقصی خورسند کنیم. صاحب جمالم ای پری دختر ندانی حالم ای بی خبر. صاحب جمالم ای پری دختر ندانی حالم ای بی خبر. ندانی دردم ندانی بختم عذاب و رنجم ای بی خبر. ندانی دردم ندانی بختم عذاب و رنجم ای بی خبر. من به تو عاشق یاری موافق چی گویم به تو ای بی خبر. من به تو عاشق یاری موافق چی گویم به تو ای بی خبر. یاری موافق چی گویم به تو ای بی خبر. من به تو عاشق یاری موافق چی گویم به تو ای بی خبر. یاری موافق چی گویم به تو ای بی خبر. من به تو عاشق یاری موافق چی گویم به تو ای بی خبر. من به تو عاشق یاری موافق چی گویم به تو ای بی خبر. من به تو عاشق یاری موافق چی گویم به تو ای بی خبر. جانانه من دیوانه
سخن میگویی مستان شب من پروانه جانانه جانانه من دیوانه غریبم و دلم گشته غم خانه سانه خانم برایت سرمست و سرشازی غمت شایرانه
کردی پر ارمان لیلی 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 جان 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 دلم کردی ویران سر قشلاق نامدی وای وای جگر کردی بیا مادر بینا نبینا وای وای عاشق نبینا داغه مادر بینا نبینا وای وای عاشق نبینا داغه لیلی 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 جان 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 دلم کردی ویرا سر قشلاق نامدی وای وای جگر کردی بیا لیلی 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 جان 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 دلم کردی ویرا سر قشلاق نامدی وای وای من کردی پر ارمان گوشه طلب کردم وای وای چشماش بگیریان آمد یک گوشه طلب کردم وای وای چشماش بگیریان آمد لیلی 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 جان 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 دلم کردی ویرا سر قشلاق نامدی وای وای مرا کردی پر ارمان لیلی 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 جان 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 دلم کردی ویرا سر قشلاق نامدی وای وای مرا کردی پر ارمانه آن دلبر شونیده ما شاه شود ما آمدیم که بس ما باشود آن دلبر شونیده ما شاه شود مرغانی هوس بال و پر بکشاید هر ماه تن از زبان فریاد شود مرغانی هوس بال و پر بکشاید هر ماه تن از زبان فریاد شود رقص میکن جانا بیا رقص میکن جانا رقص میکن جانا بیا رقص میکن جانا ناز مکن جانا بیا ناز مکن جانا جانا مرا حسان کرد کنه زلفی و دلم پرخون کرد افسانه چشمی و مرا حسان کرد کنه زلفی و دلم پرخون کرد گفتم به کسی رازی برا نشاید این بزم و طرب رازی برا بیرون کرد گفتم به کسی رازی برا نشاید این بزم و طرب رازی برا بیرون کرد رقص میکن جانا بیا رقص میکن جانا رقص میکن جانا بیا رقص میکن جانا ناز مکن جانا بیا ناز مکن جانا ناز مکن جانا بیا ناز مکن جانا
چشمی ما آمده است که شکی به بزمی ما صفا آمده است یارکی شاه چشمی ما آمده است بادا که بنفسی و بنفسای ما باز حوثی هیچ شد آمده است بادا که بنفسی و بنفسای ما باز حوثی هیچ شد آمده رقص میکن جانا بیا رقص میکن جانا رقص میکن جانا بیا رقص میکن جانا ناز مکن جانا بیا راز بگو جانا ناز مکن جانا بیا راز بگو جانا رقص میکن جانا بیا رقص میکن جانا رقص میکن جانا بیا رقص میکن جانا ناز مکن جانا بیا راز بگو جانا ناز مکن جانا بیا راز بگو جانا جون بگی دیگه Sara koi gare mera ata ke balasha sata abui kamasha sata ola ke sumasha sata Sara koi gare mera hai sab koi darira صفانه دیدم چشمای وفایش آبی صفانه دیدم نشم دانستینه عشق صفانه داره نشم دانستینه عشق صفانه داره هر موی خاطرم را با خشانه داره هر موی خاطرم را با همشانه داره
شب اگر بیاید برگشته بر دری ما چون ماه برگشاید بالین و بستری ما شنیدم و شنیدم عشقی مرا ندارد اما میان مردم با من پسا ندارد شنیدم و شنیدم هر شنکی دویدم شنیدم و شنیدم هر شنکی دویدم چشمه‌ای و پایش آبی سبو ندیدم چشمه‌ای و پایش آبی سبو ندیدم هرشم دانشینه عشقش سبو ندارد هرشم دانشینه عشقش سبو ندارد هر موی خاطرم را با هم شو ندارد هر موی خاطرم را با هم شو ندارد شب اگر بیاید برگشته بر دری ما چون ماه برگشاید بالین و بستری ما شنیدم و شنیدم عشقی مرا ندارد اما میان مردم با من پسا ندارد شنیدم و شنیدم هر شنکی دویدم شنیدم و شنیدم هر شنکی دویدم از چشمه‌ای و پایش آبی سبو ندیدم از چشمه‌ای و پایش آبی سبو ندیدم گرشم دانشینه عشقش سبو ندارد گرشم دانشینه عشقش سبو ندارد هر موی خاطرم را با هم شو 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 ندارد سلامت باشید دوستان عزیز. تشکر زیاد. سلامت باشید آن شخصانی که البته امروز در همین صحنه ما رقص و بازی دارند مانند طاووس خرام هستند. دستان و پایهای نازکیشان در نبی ندیده باشیم. مهمانان عالی تبار، دوستان ارجمند، این لحظه شاهدی آن هستیم که از طرف چپ ما، از طرف همین دست چپ ما جنسی دغل و از طرف دست راست ما جنسی لطیف امروز قرار دارند. مهمانان عالی تبار ما بیایید کی بسیارتر یا کی بسیارتر امروز به همین بزمی نیکوی خاله رازیمای عزیز ما امروز تشریف آوردند. امروز این حال انیق کرده باشیم. من خواهش کرده باشم سرول از دست راست آغاز کرده باشیم. جنسی لطیف، جنسی مادران، یک قرصکی بلند زده باشید. فقط جنسی لطیف. سلامت باشید. انا اکنون جنسی دغل، جنسی مردان، یک قرصکی بلند زده باشید. سلامت باشید. سلامت باشید. دستانتان درد نبیند. ارسطوی بزرگ میگوید کودک نوزاد بود که 3 بهار را در بر داشت. 3 ساله بود و از مادر بر وقت جدا گشت و هر باری که به او خواست دلش را به نزدش می آفریده می گفت به من مادرم را دهید. کودک 3 ساله بود. یگان چیز را نمی فهمید، نه گرمی و سردی، نه تاریکی و روشنی. تنها می گفت مادرم را بر من دهید. کودک آهسته آهسته کلان شد. او که شاهزاده بود به او تمامی رویاییتی انمین عالم، تمامی هستی انمین عالم را بخشیدند و هر باری که آن عقلش را میشناخت روز از روز آن کلان میشد. میگفت مادرم را بر من دهید. کودکی به سن 23 رسید و نصف عالم را ضبط کرد و کودک اسکندر بود، اسکندر مقدونی. در همان وقت نیز میگفت مادرم را بر من دهید. ببینید بزرگی مادران در چیست. حتی اسکندر مقدونی است که نصف کره زمین را ضبط کرده بود، تنها مهر مادر را میخواست. تنها میخواست در همه این برتاوری او، در همان ضبطکاری های آن مادرش همراهش باشد و از همه هستی عالم، از همه خوشی های عالم دست میکشید و تا ابد، تا مرگش، تا دم مرگش میگفت مادرم را بر من دهید. مادران چنین آلیه اند که حتی بزرگان بزرگترین های روی زمین به مهر آنها هیجند.
بیایید بهر بزرگی های تمام روی مادران عالم یک قرصک بلندی تاجیکانه زده باشید. سلامت باشید، دستانتان درد نبیند. این لحظه که البته سخنهای تبریکی خیلی زیاد هستند و من نوبت تبریکات را به برادران عزیز، اکاهای عزیز پیوسته باشم. نصیبعلی اسرائیلوف، سمندر اسرائیلوف، بهادر عادیف، بهادر مرجبوف، امید جان ابراهیموف برادر عزیزی ما، امید جان مدومرف، خوشبخت عادیف، رفتار جان عادیف اکای عزیزی ما و اینچنین جیانی انمی خاله عزیزی ما مهرانگیز را به نزد بلنگوی خوانده باشیم. مرحمت اکاهای عزیز و جیانهای عزیز را این لحظه به نزد بلنگوی که تویانه خوانده باشیم یک تبریکات، یک تمنیات نیک امروز بهری انمین عائله، بهری انمین خاله عزیز ابراز داشته باشند. با یک هیجان سخن میکند، زیرا در چنین سن استادان عزیز، برادران، اکاهای عزیز، سخندانهای بهترینه که شما چندین سالها میشناسید امروز در انمین سن قرار دارند. همراه انمین رفتار جانکا اکای عزیزی ما، استادی ما گویم خطا نمیکنیم. بیاید یک سخنهای نیک، یک سخنهای درشت و خوش بهری انمین عائله، بهری انمین خاله عزیزی ما امروز شنیده باشیم و بعد از آن انمین بزم امروزه را باز هم ادامه داده باشیم. مرحمت. السلام علیکم. وجود شما ما خواهری می‌کنم یعنی در این جشن نیم آشنایشون تبریک دارد به این یعنی می‌کنم سر سلامتی عمر دراز دویم در حقیقت دوستان باشید. زندگی آرزوی هست نبرگان دویم سر سلامتی با همراهی البته دوستان و با همراهی اکنی. سلام و درود به اهل نشست. اجازت فرمایید ما از نام خودم، از نام تمام اعضا، پیوندان، خواهر، خاله عزیز ما، خاله روز ما را با این روزی مجسدشان، با این روزی مولودشان، با این روزی که بسیاری ها به این روز نصیب کردن رو آرزو می‌بینند. من خاله ما رسیدم به این روز چخیلی که میگویند نیم عصر من روزی مجسد دارند. به این خاله عزیزی ما دعای ما سلامتی، خوشبختی، پیشروی و تمام خوشی های زندگی را در جاده زندگیشان خواهانیم. دعای ما در اهل و احاطه پیوندان عائله خود باشند. دعای ما چخیلی که امروز خرسا هستند، خرسند هستند، خوشروی هستند، زیبا هستند، دعای ما چنین بمانند. دعای ما آرزوی هوسی فرزندانه نبیره های بینند. دعای ما با بچوی عزیزی ما، بچوی منصور جان، دعای ما خوشبخت باشند، خوشروی باشند. چخیلی که عائله بنیاد کردند تا ابد عائله شما چنین باشد که همه هم تاجیکستانی ها، هم مردمان فدراسیون روسیه، همه آنها آرزو دارند که مثل شمایان یک عائله برومند، یک عائله زیبا، یک عائله که صاحب چنین فرزندی خوش‌آواز و صنعتکار بهترین که در همه وقت در خدمت و خلق همین ملت و همین وطن است بگذار همین خوشبختی به هر یکی همینجا نشستگان نصیب گردانده باشد. خوشبختی شما، خرسندی عائله شما، خرسندی همه عائله و پیوندان همین روزه جمع آمدگان است. بگذار همه همین جنگیان ما آرزو داریم، ما پیوسته دعا میکنیم، ما پیوسته خواهش داریم که همین خاله عزیزی ما همراه عائله‌شان، همراه نبیره ها دائما خوشبخت باشند، دائما همه ساله در خانه اینها خرسندی باشد، خوش روزی باشد، توی باشد. در توی های همین نبیرگان نیز ما از خواه راه دور باشد خواه نزدیک آمده شد شریک شمایان باشیم و دائما خویش و تواران یار و دوستان در پهلوی شمایان باشند. به شما خاله عزیز میگم که عمری سعدیانه بینید.
умри дароз бинед, умри бо баракот бинед. Доимо ҳамаи мо шуморо табрик гӯён ба хонаи шумо ҳар доим ҳузур биёрем. барои ҳамин аз номи он шахсоне ки дар инҷо ҳузур надоранд, шахсоне ки дар тоҷикистон ҳастанд гуфтанд ки аз номи мо табрик карда монед, ҳатман шахсоне ки дар тоҷикистон ҳастанд табрикоташонро барои шумо мерасонам, узрашонам мерасонам. аз номи ҳамаи ҳамонҳо мо омадем барои табрикоти шумо. доимо сарбаланд бошед, хушбахт бошед, хонаобод бошед. яҷон ташаккур. як қарсак шавад. Самандарҷон ҷени азиз раҳмат. Самандарҷон бинед ки роҳ дур нагуфтанд. роҳ дур нагуфта аз 3000 километр мошина нишаста акои қурбуматам кади абчи ҳурнисома гирифта баромада омаданд. представить кунед чӣ хел 3000 километр омад. ҳазор раҳмат. аҳсан аҳсан. саломат бошед. саломат бошед. Assalomu alaykum. Xeysh tabor. Hamma sihat salomat bo'lsin. Amin. Xudoy mehriboni mo, ino jashn zodroz doram. Hamashon baroshan. Hamisha sihat salomat bo'lsin. Chor joyi ki dardi loshi bo'lsin, joyi ham dardad. Amin. Se xushro'yatoy nibiragol nashona. Hamisha xushbaxtchi bena. توی سروش بینم با همون نیبراهای نیبری چیبرش بینم همیشه سیاد سلمان باشم خواستم بده همیشه خوشبخت باشم ما خورسندهیش ما فقط همین خورسندهیش ما با همش کرد ما همه وقت رفتیم رحمان نسبلی جان همین راه دور نگفتم این نسبلی قرصک زنتون از ریسپوبلیکی کریم اومدن از کریم تیرینه گرفته هرچی جبت 5000 کیلومتر با نسبلی ما می نداریم کلین ما می نداریم که از همین قرار دور آمده تان باز می نداریم صد بار کی با نرگیسه با میگیم که دخترچی نماجانه کو واپسی نمیدونستیم که وای اوماس از راه با اینجا در آمده بیاد در حیران سورپریزه بینیده بالا رحمت نرگیسه هزار رحمت جناب بسیاری آنهایی که از دور آمدگی همشون با رحمتی بسیار آنهایی که از نزدیک آمدگی دل به نزدیک همونطور دوست می‌داره ما هیچ زمانه هیچ دنیا همه هیچ ای هیچ زبهر هیچ بر هیچ ببیچ دانی که زیادمی چی میمانده بس مهر است محبت است باقی همه هیچ ینگی عزیز ساعت بروید برای شما من در اینجا تا سهر گپ زنم کم است برای ما کردی اینجا در اینجا هر دی تاهای بزرگان گفته گذاشتم اکنون ما گویم بسیار میشه در اینجا همش توپتوری است یگان کامدی ندارد تا توانی دوستان را گم مکن دوستانی مهربان را گم مکن دوست آید گرم در آغوش گیر رسم خوبی تاجیکان را گم مکن اولا السلام علیکم مولان گرامی من ینگیزی مهربان را به این روزی زادروزشان به 50 سالگی تبریک گفته به شما عمری دراز یک سلامتی خواهانم چونین که همگان گفتن همش راست قدر شما ندوسه کور میشه نوبترمونت از نام پدر مادر و دیگر خیش تباری که با سبب‌های گوناگون در اینجا حضور ندارم تبریک گفته به شما عمری دراز صحت سلامتی فقط خوشبختی خرسندی بس صد برم سلام علیکم مدونه‌های این جشن همونطور شما دیدتون نوری دیده توریسان من همه عزیزم نازم رو به روزی زودروزشون به روزی 50 سالگیشون تبریک گفته و اما عمری دراز صحت و سلامتی خانه و بود چه ارزویی که در دل دارن جمعه عمل دارد صد بروید بعد از اون حج بروید
تبریک. اولا سلام و درود به هر نشست. من شخصا از نام خودم، از نام اهل عائله، از نام خویشاوندانی که در اینجا حضور دارند ندارند، خاله عزیز و مهربانم رازیما، شما رو به روز زادروزتان تبریک گفته و شما از درگاه خداوند پیش از همه تنصیحاتی عمر دراز خاطر جمع می‌خواهم. چه آرزویی که خواهر جان در دل داره خداوند عملی گرداند. آرزوی همه فرزندان بینایی می‌خواهم. صد برای تشکر بی‌پایان ناگفته نماند که در اینجا از کلان سالان سر کرده تا جوانان خیلی سخنهای گوناگون در حقیقت صدا داد. ناگفته نماند که همه آن سخنها ارزنده ینگی عزیز و مهربان ما راضی ما در حقیقت ارزنده و ارزندترین است. مرحبت کافکوبیا الا ای شعر تسکین دل من، شکوهی پرصفایی منزل من، غم و شادی دل را با تو بینم، از این رو آتش افکن بر گل من. اولا السلام علیکم همدیاران ارجمند، دوستان عزیز و مهربان، مهمانان عالی قدری این درگاه که از هر گوشه و کنار جهان امروز قدم‌های مبارک خود را گذاشته اید. ناگفته نماند که ینگی عزیز و مهربان قدردان ما راضی ما امروز زادروز دارند، روز مولود دارند. ما از صمیم دل این کس را با این روزی سعید و فرخنده و ناتکرار شادباش میگوییم. به شما در شاهراه زندگی تمام خوشی‌های دنیا را تمنا داریم و اینک باوری کامل دارم که امروز در اینجا تنها دوستان جمع آمدند. چطور شاعر برحق فرموده است آن دوست بود که باشد و همدم دوست، به فرق نگاه کند و پیش و کم دوست. این حرف مجو زی گفته های شیرین، بشناس صدای دوست روزی غم دوست. و اینک هزار رحمت. و اینک ناگفته نماند که عزت و حرمت احترام در بین مردم از چی آغاز خصلت‌های بهترینی ینگی عزیز مهربان ما راضی ما در این چنین است. آن کس در حقیقت به خاکساری خاکسارند، به مهربانی مهربانند و ناگفته نماند که از حرکت میکنند هم شب هم روز همیشه به هم خوردان به هم کلان سلام به هم شخصان خودی و هم بیگانگان حرکت میکنند که در هر یک لحظه در هر یک ساعت به دل هر یک انسان همیشه تخم مهر و محبت را کارند و ینگی ما از زمره چنین انسانهایند. در حقیقت تخم مهر و محبت را در دل هر یک انسان چنان کاریدند که هزار یگان سخن بیجا گویند هم فردای آن باز ما نسبت ینگمون مهر و محبتمون زیاده است. ینگی ما حرکت نمی کنند که به دل یگان انسان یعنی تخم نفرت کنند، همیشه تخم مهر و محبت می کنند و به نهایت خاکسارند. از این لحاظ از من سر کرده همه خرد و کلان و گرد اطراف آن کس را عزت و حرمت و احترام می کنند. آباد باشد ینگه. از زبان منصور جانکو همسری حیاتی شما همه که خودمان گفتنیم جهان ساز و جهان آرای ایزم، ستون گلبدی مینای ایزم، نبلکه قلعه دلهای ایزم که حتی قلعه دنیای ایزم. زنها مادران زنده باشند. آخر هر یک ما را زن مادر بستی آنم آفرید و این چنین از زبان پسر شما دادر خودمان کرامت الله منصور که امروز او آوازی به اندازه در تمام روی عالم دارد از زبان او به سمت شما چنین گفتریم. مادر چه هوس‌هایی است در یاد تو این شبها، شب در سری گهواره
چون شب در سر دنیا یک دست به دوش تیف یک دست به گهواره در دست تو هم فرداست هم قسمتی سیاره مادران زنده باشد مادر همیشه دلش به جگربات خود به فرزند خود می سوزد مبادا فرزند شما یگان کاری خطایی کرد مبادا فرزند شما یگان سخن ناجایی گفت شما کوشش میکنید که فرزند خود را همیشه در آغوش گیرید و احاطه نمایید مادرم آغوش گرمت بهر من کاشانه است سر به زانویت گذارم دولت شاهانه است حرف نیکویت برایم پند و اندرز جهان هر سخن هر پند تو بهتر ز صد دردانه است مادر جان بال و پر بخشیده ای شیر نه جانی دیگر بخشیده ای با سرودت در سر گهوارم چشمه های شیر تر بخشیده ای بگذار مادران زنده باشند بگذار سایبان فرزندان خود نبیرگان خود باشید یکی عزیز و مهربان جشن فیروز جشن زادروز مبارکتان باشد درباره شما چقدر سخن گوییم کم است لیکن صد افسوس که وقت امروزه ما کم است من باید گویم بیت من یک دریا من بیت ادا کردم نوبت به شما دوستان عزیز و ارجمند ما تشکر زیاد همین اکی عزیزیمون رفتارجان آگیو هستن امروز با چنین سرانهای بهترین با چنین کلامهای بهترین خود امروز طبیعی که شما رو بالیده گردانیدن البته گفتن جایز است که ایشان رو گفتن جایز است استاد ما هستند اکی عزیزی ما هستند و در پیروی ایشان بسیار چیز را مختیم اکی رفتارجان صحت باشید سلامت باشید مردان عمری دراز و مردم رو آرزومنده مرحمت یک تبریکات دیگر از امین جیانی عزیز خواهر عزیز مهرانگیز شنیده باشیم مرحمت سلام و درود بپایان به اهل نشست همه شمایان را به این تالار زیبا خوش آمدید میگویم با اجازت شمایان خالجانی به مثل مادر عزیز و غمخوارم مهربان و ناتکرارم را به مناسبت 50 سالگی بهار عمرشان صمیمانه مبارکباد میگویم خالجانم از درگاه الهی طلب میکنم که عمر حضرت خیز را نصیبتان گرداند بگذار کاسه عمرتان پر از خوشبختی سلامتی و محبت باشد بگذار شما را همیشه آدمانی با وفا مهربان و دوست داشتنی احاطه کنم برایتان نیکی و سعادتمندی آرزو دارم همیشه زیبا و جوان بمانید از صمیم قلب پاک در تمام راه عمرتان فیض و برکت زمینی آرامی قلب و راه روشن آرزومندم برایتان گفتنیم شما را نازنین گویم خطا نیست به دنیا بهترین گویم خطا نیست به باغ حسن لبهای ترتان را چوبرگی یاسمین گویم خطا نیست الها 100 ساله شوید رحمت به دقتتان تشکر زیاد سلامت باشید بهری چونین تبریکات ها بهری چونین تمنیات های نیک این لحظه البته خواهش کرده باشیم من همین اکاهای عزیزی ما برادران عزیزی ما خواهران عزیزی ما صحنه را خالی نمیکنیم و این لحظه خواسته باشم اکای کرامت الله برادر عزیزی ما تا اون که اکای کرامت الله یک آمادگی خود رو بینند منصور جان یک چیز گفتنی هستم که خالی عزیزی ما بار دیگر این بزم نکن مبارک باشد وقتی که همراهی همین اکای کرامت الله عزیز کرامت الله منصور یک جای و در خدمت خلق گشتن آغاز کردیم با فکرم صنف 7 یا 8 بودم آنچه مایده بودیم بچه مایده بودیم و این حال از نام پدری بزرگوارم از نام اهل عائله خاله عزیز بار دیگر این جشن نکرو بهری شما بهری اهل پیوندان بهری اهل خیشان شما این جشن نکرو مبارک خوانده باشم خود حاضر پدرم زنگ زدن گفتن که از نام ما نیز تبریک کن منصور جان یک تبریکات نیک یک تمنیات نیک از پدری بزرگوارم خدا کند که بگذار در بهار صدوم شما نیز انهمین اهل بیت شما انهمین شخصان بدیل نزدیک شما انهمین برادران دوستان دادر و خواهران اکا و خواهران شما در اطراف شما باشند و
در خدمت شما خدا کند که ما باشیم. مسعود جانکو بار دیگر این بزمی نکو مبارک باشد و برای آن شخصان، برای آن اکاهای عزیز، برای همه آن شخصانی که امروز البته چنین سخن‌هایی نمی‌گویم، مخصوصا اکای عزیزی ما رفتار جان دیف که امروز با یک سخن‌های به خود طبیعی که شما رو بالیده گرداندن. همچون استاد می‌سوبیم که عزیزی خود رو براتون میگویم چو سعدی پیر گردید، چو سعدی پیر گردید کم نبینید، چو حافظ شاد باشید غم نبینید، چو جامی عاقل و فرخنده باشید، چو سینا در دل و در دیده باشید. زیر سرده های دلچسبی کرامت الله منصور هر یک شما را روی سری امروزه خونده باشیم. کرامت الله. شکر الحمدلله جانان به نظر آمد، به می خورده به می خانه، امید جان به صحنه برآمد. گوهر امم به نظر آمد، این زلفی کشد انور رخسار مهی انور، این لعلی لبد گوهر جانان به نظر آمد. رخسار تابان به نظر آمد، این زلفی کشد انور رخسار مهی انور، این لعلی لبد گوهر جانان به نظر آمد، این زلفی کشد انور رخسار مهی انور، این لعلی لبد گوهر امم به نظر آمد. نگارم پیش قبل قرار
یار است برایم دسترس بود اگر من روی دنیا را ندیدم برایم دیدنی روی تو بس بود نگارم نگارم زیشقم بقرارم نگارم نگارم و تو عاشقی زارم نگارم نگارم زیشقم بقرارم نگارم نگارم و تو عاشقی زارم شام تاری من کاش که تو عمری شدی یار یار یاری من بری روی نگاری من ماهی شام تاری من کاش که تو عمری شدی یار یار یاری من عاشق روی تویم دل برم لحظه تو دو نشم از برم که تو درایی مهیم از درم باشی در برم عاشق روی تویم دل برم لحظه تو دو نشم از برم که تو درایی مهی من از درم باشی در برم منم باغ و بهار منم که یاری دلم شوی یاری غم خوار منم عاشق سار منم باغ و بهار منم که یاری دلم شوی یاری غم خوار منم عاشق روی تویم دل برم لحظه تو دو نشم از برم که تو درایی مهیم از درم باشی در برم عاشق روی تویم دل برم لحظه تو دو نشم از برم که تو درایی مهی من از درم باشی در برم عاشق روی تویم دل برم لحظه تو دو نشم از برم که تو درایی مهی من از درم باشی در برم عاشق روی تویم دل برم لحظه تو دو نشم از برم که تو درایی مهی من از درم باشی در برم مرم بر شما هم هستم بینی ما هرچی بود سیر شرفی قبول بینی ما هرچی بود سیر شرفی قبول شد نشانه ده هرچی بود و نبود شد نشانه ده هرچی بود و نبود به وفا یارم کرده غمگارم
شماله ها عشق و خوباره ها روز شماله ها عشق و خوباره ها سینه پرز خون من شغم دارم سینه پرز خون من شغم دارم به وفا یارم کردم بارم بیشتر آشنا از دل زارم به وفا یارم کردم بارم بیشتر آشنا از دل زارم شماله ها عشق و خوباره ها روز شماله ها عشق و خوباره ها سینه پرز خون من شغم دارم سینه پرز خون من شغم دارم به وفا یارم کردم بارم از دل زارم به وفا یارم کردم بارم میشنوه یاشونو از دل زارم اومدی وطنم آبی سایت دیدیا اومدی وطنم آبی سایت دیدیا سنگدلی نامهربان یاری مایت دیدیا سنگدلی نامهربان یاری مایت دیدیا هر پگاهی باشی تو می بیاید لبیا هر پگاهی باشی تو می بیاید لبیا کرد سرخ و کاکلایی دفتر را زدی دیو کرد سرخ و کاکلایی دفتر را زدی دیو مثالی گله موبایل خور افتادی صبح وای مثالی گله موبایل خور افتادی صبح احتیاط نیمی هیا کلی خور ردی دیا احتیاط نیمی هیا کلی خور ردی دیا اومدی اول سرم آبی سایه دیدیا
یاری مایت دیدی و جاشی های بسیار آبی دیدی شش قطار جاشی های بسیار آبی دیدی شش قطار می شود راضی با توی به وفایت دیدی می شود راضی با توی به وفایت دیدی هر پگاهی باشی تو می بیاید لبی هر پگاهی باشی تو بیاید لبی مرد سرخ و گلایی در رازت دیدی مرد سرخ و گلایی در رازت دیدی اومدی اول سلام ما بیسایت دیدی اومدی اول سلام با تو رد دیدی می شود راضی با توی به وفایت دیدی می شود راضی با توی به وفایت دیدی می شود راضی با توی یاری مایت دیدی سلامت باشید دوستان عزیز تشکر زیاد باشید نکسازه باشید تشکر زیاد سلامت باشید دستان و پایهای شما که امروز در رقص هستند درد نبیند و البته گفتن جایز است که همین جنسی لطیف مادران عزیز ما خواهران عزیز ما اپاهای عزیز ما رو امروز در صحنه نمیبینیم و خواهش داشته باشیم که ایشان نیز فعال باشند و در چنین روزی خرسندی در چنین روزی نیک شادی شریکی همین خاندان گشته باشند. بیاید از آن دل این لحظه که سخنهای تبریکی خیلی زیاد هستند و من نوبت را به اکا و اپاهای عزیز خویشاوندان اهل پیوندان شخصان بدی نزدیک همین عائله پیوسته باشم. خیرالدین اکا اپاچه آفتاب باهرجان عبداللهیف ینگی نگاره ناصر جان خلیلов نوروز جان خلیلов اپای ماهیره مدامینов مراد جان ابراهیم جان ایسایف آزاده ایسایف و اینچنین اکی عزیز ما استاد عزیز ما قربان مدکا را به نزدیک بلنگویی که توی آن خدا باشیم. مرحمت شخصانی البته با اعتبار شخصانی که امروز اهل پیوندان رو به جان و دل نزدیک هستند و امروز مهمانی همین بزم شاهی ما هستند ایشان را با کمال ممنونیت به نزدیک بلنگویی خوانده باشیم و البته به سامی شما رسانده باشم که بار دیگر خواهش کرده باشم خیرالدین اکا اپاچه آفتاب باهرجان عبداللهیف ینگی نگاره ناصر جان و نوروز جان خلیلов اپای ماهیره مدامینов مراد جان ابراهیم جان ایسایف آزاده ایسایف و اینچنین استاد عزیزی ما قربان مدکا. مرحمت برادری عزیز شما سلامت باشید. با نام خداوندی که جان آفرید سخن گفتن اندر زبان آفرید آغاز همه سخن سلام است زیرا خود سلام احترام است. امروز یکایک هر یک شمایان عزیز را به این کاشانه امید خوش آمدید گفته با اجازت هر یک شمایان عزیز
پدر و مادران مشفق، برادر و خواهران گرامی قدر، مخلصان ساز نوای کرامت الله منصور، با کمال ادب، احترام، صمیمیت امروز خواهر عزیزم را که زاد روز حجسته 50 سالگی دارند، مادری مشفق، مادری مشتیپر، مادری که الله گویان کرامت الله را به چنین عرصه حیات رسانید و امروز زاد روز 50 سالگی دارند. از نام خودم، از نام تمام اهل عائله، از نام تمام مردم نجن تگیر که این عائله را عزت و احترام میکنند، از نام مردم تمام استرافشنی باستان شما را خواهر عزیز صدقاً شادباشی ها گویم. خواهر عزیز مبارک باشد روز تولد، سرور و جشن فیروز 50 سالگی تولد. در این روز تولد از دل جان همه خواهیم کمال بخت خواهان. زاد روز حجسته خواهر عزیز مبارک باد باشد. به صحنه جگربندی عزیز شما کرامت الله جان را به نزد مادر مشفق میخوانم. مرحمت به نزد مادر روید دادر عزیز. امروز مردم عائله علال خودم با کمال ادب زاد روز 50 سالگی شما را قدر کرده. از نام اهل عائله میخواستیم فرزند شما، جگربند شما میدل 50 سالگی را برای شما تقدیم نماید. یک قرتک بلند زیر نوار بیده. خواهر جان خدا کند که 100 ساله شوید و میدل 100 سالگی را ما تحفه کنیم. و باز برکات تبریکاتی از نام مردم استرافشن، از نام عائله ینگی دلافروز و هم شهرت جان عابدوف به شما یک توفه شهرت جان یک کفی بلند و این باشد. از نام اهل عائله ما خواهر عزیز توفه ناارزنده خدا تقدیم میکنیم. 100 ساله شوید، بعد از آن پیر شوید و از زبان شاعر بحر مادر گفتنیم. پایه هستی دنیا مادر است و مادر است، عالمی امروز فردای دنیا مادر است و مادر است. گرز مهری مادری رانی سخن، چشمه پر از مهر محبت مادر است و مادر است. با افتخاری مادر رو یک کفاقله زادروز مبارک باشد خواهر عزیز. مرحبا. السلام علیکم مادران و خواهران عزیز. اجازه بدید من از نام خودم، از نام اهل عائله، ابنای برادران، خواهران، جیانم روزما رو به روز تولد به روز 50 سالگی تبریک گفتم. امید دراز کنید همین خوشی‌های حیات رو می‌خواهم. باید سلامت باش. آرزوی است فرزندای همین نیبرگوی کشورت را بینیم. لای 100 ساله شوید با هم و با همین یار بروزان در یک جا قید کنیم. سلامت باشید. السلام علیکم دوستان عزیز، مهمانان گرامی. خوش آمدید به همین تالار انشالله. من رازیمان جیانم را، خواهرم را از نام خودم، از نام اهل عائله، از نام مادرم که در اینجا حضور ندارم، در تاجیکستان هستم، از نام آنها نیز تبریک گویم. رازیمان جیانم، هر آرزوی هوسی که دلمده هست همش جامعه عمل باشد. دایم صحت سلامت باشه. اول همین دنیا و یکم صحت سلامتی باشد همش میشه. همین آرزوی هوس نبیرم چی باشد همش جامعه عمل باشد. 100 ساله شده. السلام علیکم همدیاران عزیز. من پیش زمان میخواهم همه شما را تبریک گویم به زادروزی دوست شما، به زادروزی
دوگانه شما بزاد روزی که یک زنی بفایز، یک دختری زیبا، یک دختری به ایفتی که هم ایفتی تاجیکانه دارد و هم صنعتی بلند ملی دارد و هم یک کدبانوی خانه‌ای که اگر بر خانهش بیایی همیشه با چهره شاد در میکشاید. خدا کند که روزیما خواهر 100 ساله شوید. خدا کند که غم اندوه همه از شما به دوری ها رود. من از نام خودم، از نام فریدالدین، از نام فزونکر، از نام پریچهره محمود جان و امیر جان تبریک میگویم. ما همه شما رو دوست می‌داریم، چون خاله چون خواهر. شما بهترینید، شما ناتکرارید. بر خاندان، ستون خاندان این ضرورتی است. ستون خاندان تنها با اون خاطر که مرد و مردهای خانه همیشه با سری بلند به آرزوهای نیک رسند. تنها عفت و عزت زن میتواند مرد را سربلند کند. مسعود جان اکوی من یک بیت خوب میگویند همیشه: دوست آید گرم بر آغوش گیر، رسم خوبی تاجیکان را گم نکن. من شما را چون دوست شناختم، بگذار امروز و فردای و پسی فردا همیشه دوست باشیم و عزت یکدیگر بر جا بیاریم. همیشه دوستانه ما بر شما سخنهای زیبا چه در توی و سرود، چه در بزمگاه‌های و چه در زادروزها گوییم. سلامت باشید تا دنیا باشد باشید. و من در آخری سخنم یک لحظه دیگر پیوسته کردنیم که یکی از دوستای خاندان شما پروفسور شمس‌الدین ترسومتویچ کریموف تاکید کرده گفتند که از نام من روزی بانو رو تبریک گویید. الها به آرزوهای نیکشان رسند گفتند. دیگر هیچی نگفتند، گفتند که به آرزوهای نیکشان. اون آرزوها 100 ساله است یا 200 ساله، الها خداوند با اون رساند. سلامت باشید. سلام علیکم دوستان عزیز، مهمانان گرامی، همجاران عزیز. من امروز باز یک جمع‌آوری کلام یوبیلی 50 سالگی همسفر ما منصور جان روز ما شما را به همین روز سعید، به همین جشن امروزتون به سن 50 برآمده از نام خودم، از نام اهل عائله تبریک میکنم. با شما عمر دراز، صحت سلامتی بخواهیم. یکی موندگیش روز چه کنه میگم روز ما юбилей всегда роскошный возраст. Есть что рассказать, о чем грустить. Этот возраст яркий и прекрасный открывает новый в жизни путь. Женщина всегда молода, чудесна, и любая дата ей идет. Крепкого здоровья, много счастья, конечно, с Мансурджоном. Крепкого здоровья, много счастья в наступивший юбилейный год. Будь такой же молодой и яркий, пусть твоя исполнится мечта. В жизни будут пусть тебе подарком молодость, любовь и красота. Конечно, امروز در حیات شخصی شما باز یک صحیفه نو در راه زندگی، در راه حیات کشاده می شود. 50 سال نصف عمر است. عائله شما و خوشبختی تنجی امانی تمنا میکنم. منصور جان، این همسایه ما که دائم خوشبخت باشید. این همسایه ما خفه نکنید. اگر خطا نکنم میرزا ترشناده میگوید که خوب شد که زن به دولت یار شد،
مملکت از دست زن گلزار شد. یا خرسم بار دیگر روز ما همسایم یوبیلی مبارک باشد، جشن مبارک باشد، عمر دراز بده. دوام سخن من همسر نوروز جان با نوروز آمز خانها همه تبریکات ها در حقیقت ارزنده است. ما نیز از نام خدا، از نام اهل و عائله به روز زادروز تبریک گفته به شما عمر دراز، یعنی سیاوش خاطر جان اقام دایم و همه آرزو خداوند شما زادروز مبارک باشد. تبریک باشد. زمان شما رو البته زادروز مبارک باشد و این جشن مبارکی اینجایمی سالگرد حیاتتان شما رو مبارک باد میگیم. از درگاه یزدان پاک البته در روزمره صحتمندی خداوندم زادروزتان مبارک باشد. سلام علیکم دوستان عزیز، مهمانان گرامی، اجازت دهید من از نام خودم، از نام اهل عائله، فرزندان و برادران این منای از نام کریمه بانی روزمات را تبریک میکنم. صحت سلامت باشین. آنچه که در دل کوچک بود میپروری لای همش جامعه عملگرد باشد. خیلی که مادری من میگفتن الهات تا جهان بوده نباشید. همه آرزو هوسی روی آبی آرزو روی عالم خدا سیراتون کند، خدا رحمت گردان کند. همین نبیرچه‌ای که به دنیا کرامت الله امین‌ها آوردن الهی باز واحد شوند. همین‌های توی عروسی دامادشان به دستاتون کرده و خونی بجا کرده. همه آرزو هوسی روی عالم خدا سیر کند. سلامت باشید. صد برابر. دوستان عزیز، مهمانان گرامی، با اجازه شما روزه بودم برای شیرین من، برای عزیز مهربان من شما رو با جشن مولودتون اولا از نام خودم، از نام اهل عائله ما، از نام مادر جان عزیزم مخص شما رو تبریک کردن سحر تبریکاتشون رو میرسونم و شما پیش از همه عمر دراز، صحت سلامتی بگذار در عائله همیشه خوشبختی ها، بردباری ها با فرزندانتون و نبیره ها تا جهان باشد همراه حیاتون باشید و شما از آفتاب گرمی میخواهم، از دوستان نیکی میخواهم، از خدای بزرگ همیشه سلامتی میپرسم. خواهر عزیز سلامت باشید. مثل گلهای همین روز به شما تحفه شدگی همیشه چهره خندان و زیبا و همیشه خندان تبسم‌های شیرین که گردید. خواهر جان، خواهر عزیز میخواهم تبریک. ای دوست خدای مهربان، نگهبان تو باد، خورشید جهان همه دوستان تو باد. ما اهل سخن دست دعا برداریم، فیض برکت همیشه در کار تو باد. اول و سلام علیکم دوستان عزیز، همونطور که شما گفتم نوری دیده تاجستر میگویم. خواهر عزیزم و زادروز و تبریک 100 ساله شوید. همین اندون نبینید، همین پوچون که خوشبخت شوید. همین سال 1991 همین روز ما با جمعیتی بار نخست با شارف زندگی قدمی نخستیم. از الله با نمراده مایل تبریک. همین به چی باید خوشبخت شوید، فرزندان نبیره کن باشید. همیشه خورم و دلشاد باشید. نکو بخت و خوش و آباد باشید. شکوفا رو و مثل لاله گردید خواهر جان دعاتون میکنم از ساله گردید. در بار دیگر تبریک، نام اوری رو ترجه تبریک بود. تبریک با چی گم؟ چند گم گفتی که وقت کم دوام سخنم کلی هم سپرم بخواره. همین گوش خواهی خندان باشه. دوام سخنم و خدا جانم خواهرم باید. ابچه عزیز، من شما را به این روزی زادروزتان تبریک گفتم و شما پیش از همه از درگاه خداوند سلامتی دین، درازی، خانه آبادی و همه خوشی‌های دنیا را به معنا بکنید. دائما خوشبخت و خندانرو باشید. چه آرزویی که در دل دارید همه‌اش عملی کردن.
چه سعدی پیر گردید غم نبینید چه حافظ شاد باشید غم نبینید چه سینا و فرخنده باشید چه جامی در دل و در زده باشید. تشکر زیاد. سلامت باشید همکای عزیز، خالاها، اتاهای عزیز، استادی عزیز، سلامت باشید. خریدگان سخن هستیم بود. یک لحظه دیگر از مهمانان عالی تبار، از مهمانانی که امروز در همین بزم جمشیدی حضور دارند خواهش کرده باشیم. استادان عزیز ما خریدگان و شنوندگان دو سه بیت میخونند و خواهش کرده باشیم یک لحظه خاموشی رو ارائه کرده باشید. از خیام زندیات دو سه بیت خونده باشند استاد عزیز ما. بعد از آن این بزم امروزه رو دوام داده باشیم. مرحمت. سلام باشید. البته اول اکوی قربان محمد. خیر. وقتی که خیرید جان خواهش کردن من رد کرده نمیتوانم. باز نسبت اول مادران میگم یک روایتی بزرگ انسان را از خداوند پرسیدم. از خداوند پرسیدم چطور من تو را ببینم، دو دست بر زانو زنم و نزدت توبه کنم. گفت مرا دیده نمیتوانی. گفتم چرا؟ گفت در روی زمین نزدت شخص را گذاشتم که نصفی من است. گفتم کیستان؟ گفت مادر. مادر، آه مادر، بجان برادر مادر. بله خیلی خوب. تشکر زیاد. و من خواهش میکنم به خاطر همون اهل نشستی که از میو از ساغر قدهی بردست دارد، سرمست به میخانه گذر کردم دوش، پیری دیدم مست و سبوی بردوش. گفتم زی خدا شر نداری ای پیر. گفتا کریم است خدا باده بیدوش. گرمی نخوری تا نمزم مستان را، بنیاد مکن تو هله دستان را. تو غیر از آنی که ننوشی مینا، صد کار کنی که می غلام است آن را. خیام سخنهای تو ناتکرار است. جا میری تو هر کجا سرشار است. هر کس که ننوشید جام تو مستی کرد، آن کس که بنوشید عاقل و هوشیار است. در موسم گل باده گلرنگ بخور، با ناله نای و نغمه چنگ بخور. من می خورم و عیش کنم با دلی شاد. گر تو نخوری من چی کنم؟ چای بخور. خوش بکن. وقتی آن آمد که در کاف ساغری مینا بریم، جام خیامی زنیم و حکمتی سینا بریم. چند با دریا دیلان بر ساحلی دریا رویم. دامنی دولت مجو تا نوجوانیم ای جوان. دامنی یار گرفته دامنی صحرا بریم. لحظه در خواب دیدم حضرت خیام را، یار در بر شور بر سر بوسه میزد جام را. گفتمش ای پیری خیرت ترسم که بدنامت کنم. گفت عشقی می یار بخشید به من نام را. Сацветушая подруга из чаши с вином. Вот мой рай, не хочу очутиться в ином. Да никто и не видел небесного рая. Так что будем пока утешиться на земном. دوستان ما خیام بسیار نمیخونیم که سخن میگفتگی های هم خیلی بسیارند. خوش بکنم.
Я люблю такое время, когда цветы растут. Я люблю такое имя, когда Разия зовут. گر کوزگران خاکی مرا کوزه کنند آن کوزه پر از شراب باشد. دایم دوستان عزیز اینک نوبت را به کرامت الله منصور داده به صحنه سرودهای فارم حافظ جوان را میخوانیم. به صحنه بچنده راز تاجیک بیا بچین شنو آواز تاجیک. چو بلبل می سراید نغمه چاک گرفتار است به سروی نازی تاجیک. کرامت الله می سراید. برم تشکر زیاد. سلامت باشید دوستان عزیز ما، خریدنکاش قربامدکا رستمکا رفتار جانکا برای چنین البته لحظه های خاطرمان، برای چنین لحظه هایی که امروز در انهمین دوران در انهمین ایام عمرخوانی کردید، بیایید یک قرصگی بلندی تاجیکانه و پرموج کرده باشیم برای انهمین استادان عزیز و ارزنده ما. سلامت باشید، دستانتان درد نبیند. میمانان عالی تبار البته گفتن جایز است. اگر که انهمین شخصان، انهمین معتبران، انهمین نفرانی که امروز عمرخوانی را آغاز کردند دوام میدانند، ما انتظار می‌کردیم تا سحرگاهان. برای همین وقتی ایشان را گرفتیم و وقتی شماها را نگیریم، بیایید این لحظه نوبت را به اهل هنر و برادر عزیز ما کرامت الله منصور پیوسته باشیم. زیر سروده‌های رقصی، زیر سروده‌های دلشست، زیر سروده‌های قشنگ و نازنین کرامت الله منصور همه شما را روی صحنه خوانده باشید. سلامت خواهش کرده باشیم من همین جنسی لطیف، جنسی مادران که امروز چون تماشابین در همین بزم نیکو نشستند، خواهش دارم مادران عزیز، خواهران عزیز، عمه‌های گرامی قدر همه شما را سرآغاز روی صحنه خوانده باشند. بعد از آن باشد بسم الله را کرامت الله بی سرا ترانه از دید بی سرا خانیش بداریم دل پیر و بردار. من دوست دارم آن سفت و نوا، آن سفت و نوا که امروز بر دوش رفته کرامت الله منصوری بود در خدمت شما. تشکر زیاد. بار دیگر همه شما را خوش آمدید میگم مهمانان عزیز. مرحمت سردا بین شما صدا میدهد رقصید خورسندی کنید. سردای هندی موافقه برای امکی باهیر جان همراه خاله نگاره برای صحنه دعوت میکنیم همه شما را. دومتیا گلا کرکوریه اسکه ساد نالو अरे साथे खुद हम दोनों लगते सोनी महियों लड़की हसीना हो सीना हो ते लड़का जवान हो लड़की हसीना हो लड़की हसीना हो ते लड़का जवान हो दोनों मिले तो क्या हो दोनों मिले तो ऊपर जमीन नीचे आसमान हो नीचे आसमान हो लड़की हसीना हो ते लड़का जवान हो दोनों मिले तो ऊपर जमीन नीचे आसमान हो नीचे आसमान हो
लड़की हो चुमकी रंग रूप की दुकान हो दोनों मिले जो पर जमीन से आसमान हो से आसमान हो चलते मैं हो गया दीवाना मैं हो गया दीवाना रास्ते पे चलते मैं हो गया दीवाना मैं हो गया दीवाना तिरछी नजर क्या मैं बन गया निशाना मैं बन गया निशाना ये तेरी जिस जला होए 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 हो ये तेरी जिस जला तुम वो कमान हो दोनों मिले तो पर जमीन से आसमान हो से आसमान हो जानो कहाँ से आया मैं हूँ कौन अरे दीवानो मुझे कह जानो कहाँ से आया मैं हूँ कौन मैं हूँ दो मैं हूँ दो मैं हूँ मैं हूँ मैं हूँ कौन पे चल जाएगा दीवाने ओ मैं नहीं ओ मैं नहीं आवारों या दीवानों रास्ता है चलता है क्या दीवानों ओ मैं नहीं ओ मैं नहीं आवारा का दिल का रास्ता है शादल का रास्ता है दीवाने को दीवानो मुझे कह जानो कहाँ से आया मैं हूँ कौन अरे दीवानो मुझे कह जानो कहाँ से आया मैं हूँ कौन दीवाने ओ मैं नहीं ओ मैं नहीं आवाने दीवाने रास्ता है चलता है का दीवाने ओ मैं नहीं ओ मैं नहीं आवाना
मजा है इश्क का वाराने जवाने का अरे दीवानो मुझे कह जानो कहाँ से आया मैं हूँ कौन अरे दीवानो मुझे कह जानो कहाँ से आया मैं हूँ कौन जवा होंगे जाने कहाँ होंगे जब हम जवा होंगे जाने कहाँ होंगे हम यार कहाँ तुमसे कहाँ यार करेंगे तुझे यार करेंगे हम यार कहाँ तुमसे कहाँ यार करेंगे तुझे यार करेंगे जब हम जवा होंगे जाने कहाँ होंगे जब हम जवा होंगे जाने कहाँ होंगे हम यार कहाँ तुमसे कहाँ एक यार करेंगे तुझे यार करेंगे Hey, do something.
خیشون تبار گشته با من یک دوست دارم خوش صحبت و شیرین سخن یک دوست دارم گشته مسافر اکنون از دوریش پس من دلی غمگین من یک دوست دارم خیشون تبار گشته با من یک دوست دارم خوش صحبت و شیرین سخن یک دوست دارم گشته مسافر اکنون از دوریش پس من دلی غمگین من دوستی جانی همراز من هی دوستم از دورانی بچگی تو همراه من میرقصیم همه کسان دختر مردم بالا بالا ای بالا بوی گل گندم بالا بالا ای بالا دختر مردم بالا ای بالا بوی گل گندم بالا خطیرانا پر از ناز و کرشمه نگاه کن جای پامون همون جان بی چشمه گلندان فقط من تو را میخوام میترسم که رقیبم سری را بزرم بالا شی جون خودم دشمنی جون خودم گلگونه خوشگله ها دل داغون خودم دل داغون خودم بالا شی جون خودم دشمنی جون خودم گلگونه خوشگله ها دل داغون خودم دل داغون خودم جون خودم قربونه خوشگله ها دل داغون خودم دل داغون خودم بلاشه جون خودم دشمنی جون خودم قربونه خوشگله ها دل داغون خودم دل داغون خودم ای بالا میترسم که رقیبم سری را بزردم بلاشه جون خودم دشمنی جون خودم گلگونه خوشگله ها دل داغون خودم دل داغون خودم بلاشه جون خودم دشمنی جون خودم گلگونه خوشگله ها دل داغون خودم دل داغون خودم ای بالا همیشه سرنوشت من توی فقط که میمانی تو را آغوش بگیرم با چشم تو نگاه کنم
قدر من نمیرسی دستی مرا بیا بگیر در این جهان بی کسی چیکار کنم بگو فقط همیشه مال من باشی خدا کند که تا ابد تو تکیهگاه من باشی تو تکیهگاه من باشی تو کاری کن با من بمان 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 تو کار کن با من بیمان عزیز زمانه بگذرد نیابی تو از من نشان ترسم از آن که عاشقم به قدر من نمیرسی دستی مرا بیا بگیر در این جهانی بی کسی تو کاری کن با من بمان تو کاری کن با من بمان تو کاری کن با من بمان تشکر زیاد فرصتی آن نبود که امین امید جان برادر عزیز ما سخنهای شوخ سخنهای دلفریبی خود را به انجام رسانیده باشد بیاید این لحظه باشد از نام همسبقان از نام دوستان جانی از نام آن شخصانی که همراهی انمی خاله عزیز ما رازی ما تا 11 سال در یک مکتب تحصیل کردند در یک صنف معلم درس گرفتند تبریکات ایشان است و من نامهای ایشان را ننویساندند و خواهش کردند که همه آن همسبقان همه آن شخصانی که در سالهای مکتبی یک جایه بودند ایشان را به نزد بلندگوی خوانده باشم از نام همسبقهای صاحب جشن از نام همصنفهای صاحب جشن همه ایشان را خواه جنسی لطیف باشند یا که خواه جنسی دغل باشند همه ایشان را روی صحنه توانه خوانده باشیم و بعد از آن باشد اکه عزیز ما سرور جان سمیف همراه عائله‌شان نگینه سمیف که ایشان شاگردان نگاره سمیف اکه عزیز ما سرور جان سمیف همراه عائله‌شان نگاره سمیف که ایشان شاگردان استاد عزیز ما منصور جان لطیف هستند و ایشان را نیز به نزد بلندگوی خوانده باشم سر اول هم سبقان هم صنفان انمی خاله رازی ما را به نزد بلندگوی خوانده باشم آن شخصانی که امروز در انهمین جشن مولود امروز در انهمین جشن نیکو قرار دارند همه آنها را به نزد بلندگوی که تویان خوانده باشیم مرحمت سرور جان سمی و اینچنین عائله‌شان را نیز به نزد بلندگوی که تویان خوانده باشیم اگر همینجا حضور کرده باشد اکی عزیز ما اکی سرور جان مرحمت از نام همسبقان باشد سر اول آغاز میکنند اکی برای جان اکی عزیز ما با یک تمنیات نیک با یک سخن نیک اکی برای جان خوش آمدید باشیم سلام علیکم البته امروز یک روز خوش است یک روز گوارا است که وقتی که انسان در صنف باور کنید صنف یکم میرود یا صنف دوم در مکتب تحصیل میکند یگان باره در همه انسان ها شده است که یگان باره در فکر نزده است که پس از چندین سالها در چنین روزها یک جایه باشند یا که در جشنهای مولودی 50 سالگی 60 سالگی 70 80 100 سالگی یا که در جشنهای مولودی فرزندان همسبقان برای جانکو باوری دارم که یگان همسین فکر نمیکند که خدا کند که ما را در پس از چندین سالها در روزهای خورسندی فرزندان یا اینکه در روزهای خورسندی جشن مولود یک جای باز به هم پیوندد امروز که انهمین اهل بیت انهمین شخصان بدین نزدیک خاله عزیز ما امروز تشریف آوردند ما با کمال ممنونیت البته سخن را به ایشان داده باشیم زیرا که این آرزوی یک نفر نیست این آرزوی 10 نفر نیست
این آرزوی چندین ساله و این آرزوی چندین وقتی است که همسبقان همسنفان البته آرزو میکنند یا که یک نیتی نیک میکنند که روزی میرسد در روزی جشن مولود یا اینکه در روزی خرسندی فرزندان یگان همسبق یک سخنی نیک کرده باشیم، یک تمنیات نیک کرده باشیم. امروز که به انمین خاله عزیز ما رازیبانو انمین بخت انمین فرصت نصیب کرده است و ما به حد از نام صاحب جشن و از نام اهل عائله به حد شاد از آن هستیم که امروز در چنین روز خرسندی انمین همسبقانی که طی 11 سال همراه خاله عزیز ما در یک مکتب تحصیل کردند و امروز خاله عزیز ما را تنها مگذاشتند و با سخن‌ها و با رقص‌ها و با تمنیات‌های نیک امروز تشریف آوردند و من نوبت را به ایشان پیوسته باشم. مرحمت. سخن‌های نیک، سخن‌های خوش و البته تمنیات‌های بهترین را امروز برای انمان همسبق که طی چندین سال آرزو داشتید ابراز داشته باشید. مرحمت. خیلی باید برآمدم. اولو السلام علیکم مهمانان از دور و نزدیک آمدند. من همکارم و همسنفم رازیما رو به این روزی تولدش اینجا سالگی تبریک میگم. عمر دراز سلامتی دائما مدرود نکاختی باش. اما انا با از نوعی همسنفای اینجا بعد بیتگی بود نبیتگی بود دیگه رسته شهر قشتا بود در خوننده گشت بود. همین 73 ها نبیتگی پاونی توی تبریک میکنم. همه به اون درست سلامتی اون گپای ناش. همین گپای زوره کلمه گفتن هم که من نمیکنم. اون دیگه 73 ها پاونی سونه رقص کرد. السلام علیکم عزیز. خدمتتون زنده عزیز. من همسنفم رازیما روزی 50 سالگی تبریک میگم که به ایمان دراز و سلامتی بخوام. هم سخنهای کلمه گفتگی طرفدار زندگی و باز چقدر که امروز خدا داده باشد نمیده سلامت بود آنها سنفای لبیدگاه تبریک میگم. السلام علیکم مهمانان عزیز. اجازه ما همسنفان رازیما ما به این یوبیلی دوسالگی تبریک میکنم. بگذار تا دنیا بدن باشد و آرزوی حسین رو بیداشت کرد حسین بچه کن پسرچیکا رسیده خداوند آبرو تعمیر دیدگیش کام نکنه. سلام علیکم. آبجو نصیبی هم در کافینا گرمه باشه. سلام علیکم. خانه بیشتر ما امروز بریم درگاه جمع بودیم برای تبریکات یانگان روزنامه استاد عزیزم منصور جان که اینجا زوجهشون 50 سالش بکنم 500 برام روزی که می نبینم دایم همیشه خرسند خوشبخت سربلند باشه. تبریک میگم بار دیگر از نام اهل عائله خدا هم یکی دوستانی که در اینجا حضور ندارن از اونها هم تبریک نصیبه خواهران صبح همه اهل عائله ماماشون تبریک شما دایم خوشبخت و سربلند باشه. چند سو مرحبا. اولا اجازتی همدیگان عزیز من خواهر شیرینم دوگانه مهربانم همسنف عزیزم رو به جشن زادروزش تبریک گفتم. به خواهر جان شیرین عمری دراز صحت سلامتی آرزومند دارم. بگذار 100 ساله شود و بعد از آن پیر شود. صبر برود و پاچم که به حج برود. هم یازگی حوثی نبری و بیراش کرد. 100 ساله شود و بعد از آن پیر شود. صحت سلامتی عمری دراز میکنم. همیشه سرسبز و سرمایه باش. روشنگیری و دولتی. رازیما 50 سالگی مبارک شود. صد بروید تازه مثل کنم.
Assalomu alaykum ahli nishast. Hammaton xush omadedton. Zodroston muborak boshlab qoldim. Ilohim sal barakat. Davlati kamiyani. Xudo ilohim seni so'lish mo'yonmasin. Hozir navbati 73 ho. Akun saqnanda faqat 50 rozemo. با دیوانه شامینیسا یکم کس نمیبرد فقط 73 به یک کس خوش میشه ابا پنجکندی بوستونی نبیری رودکی نگوره جوی نصیبه مالش می نگوره خون مرحمت استاد عزیز سلامت باشید اپای عزیز اکاهای عزیز سلامت باشیدون انا می نوبت گفتن نوبتی 73 ها یگان نفر همراه نشود گفتن امروز که صحنه ما وسیع است خیلی کلان است و خواهش کرده باشیم انامین جیانچی خاله عزیز ما انامین برادری عزیز ما دادرک عزیز ما شادروز جانی عادیزاده افتخارش یک کفکوی بلند تاجیکی زده باشیم سلامت باشید دستانتان در منت انامین دادرک عزیز ما سرآغاز دو سرودی بهترینی خود را به هر انامین همسبقان شخصان بدیل نزدیکی شما خاله عزیز همچون توفه اهدا کرده باشد بعد از اون باشد باز کرامت الله منصور جگربند شما دوام داده باشد بیاید این لحظه باشد نوبت را به اهل هنر به صنعت مرحمت این لحظه که باشد انامین دادرک عزیز ما را روی صحنه میخونیم بیاید باری کامل داریم که همگان مردم تاجیکی سربلند هستیم همچون غریبیم لیک بوی وطن را همیشه در مشام داریم بار دیگر از هر یکی شمایان پدران اکاها و عزیز برادران گرامی قدر خواهران ارجمند مادران مونیس و معتبر خواهش کرده باشم بهر انامین دادرک عزیزی ما یک قرصکی بلندی تاجیکان زده باشید سلامت باشید دستانتان در بیند مرحبت رفته نمیبخشم دیگر من تو رو در آخر گشتی یاری بی وفا قلبی من دیگر سر ندارد بی رفتی دلم نخواهد تو رو نمیبخشم دیگر من تو رو در آخر گشتی یاری بی وفا قلبی من دیگر سر ندارد بی رفتی دلم نخواهد تو رو یار به من کرده خیانت میکنم من اکنون نفرت بیماری به عشقی من زار بی رفتی دل از قفایت یار به من کرده خیانت میکنم من اکنون نفرت بیماری به عشقی من زار بی رفتی دل از قفایت دریای غربت نداری دیگر محبت با عشقم کردی خیانت از تو دارم بس نفرت تو رفتی دریای غربت نداری دیگر محبت با عشقم کردی خیانت از تو دارم بس نفرت یار به من کرده خیانت میکنم من اکنون نفرت بیماری به عشقی من زار بی رفتی دل از قفایت یار به من کرده خیانت میکنم من اکنون نفرت بیماری به عشقی من زار بی رفتی دل از قفایت یار به من کرده خیانت میکنم من اکنون نفرت بیماری به عشقی من زار بی رفتی دل از قفایت یار
سلامت باشید. مرحمت. سرود رقصی میخواند یکی از برادر از ما سهراب جان. سهراب جان مادر معروف. مرحمت. رحمت ینگه عزیز مهربان خود را تبریک و تهنیت گفته از نام مادری خود که در اینجا با سبب‌های گوناگون حضور ندارند. چقدر که نه اونقدر سلامتی خوب دارن که در اینجا حضور دارن، حضور ندارن. ما یک چند سرودهای خوش میخونیم که شما رقصید بازید خورسندی کنید و شادشری که همین ینگه عزیز ما باشید. مرحمت. ای دوست ای دوست ای دوست ای دوست جبری تو از آن کشم که روی تو نگوست مردم گویند بهشت خواهی یا دوست ای بی خبران بهشت با دوست نگوست ای دوست ای دوست ای دوست ای دوست جبری تو از آن کشم که روی تو نگوست مردم گویند بهشت خواهی یا دوست ای بی خبران بهشت با دوست نگوست.
شب شبی مهتابی بود آن شب شبی به خوابی بود رویت گلی مهتابی بود دیدم تو رو شیر شدم آن شب شبی مهتابی بود آن شب شبی به خوابی بود رویت گلی مهتابی بود دیدم تو رو شیر شدم برای همسیکانی مادر جان سرود آمد شما مرمد رقص خورسندی کنید اکوی عارف جان اکوی عبدواریس افشی نگارم مرمد بسانه یه بله شبی به خوابی بود رویت گلی مهتابی بود دیدم تو رو شیر شدم آن شب شبی مهتابی بود آن شب شبی به خوابی بود رویت گلی مهتابی بود دیدم تو رو شیر شدم سرود برای کانو شیروان یک گل دیدم دیلارا بپرسیدم سراغ را بگفتم من زیبو خارا همون شهری جهان را بارک الله شدم مفتونی چشمانش دلم بستم با زلفانش کنون در جستجوی او آمدم بر بخارایش بارکالله بدیدم آن بیلارا را بیلارایی بخارا را بگفتم از دل و جانم دوست می‌دارم شما را بارکالله عجب یک قامتی بالا من در عشق تو شیدا ندیدم در جهان اصلا چونین زیبا چونین رعنا یه بالش از این دنیا تو را تنها در عالم هستم من زیبا برای من توی یکتا دلارا
مفتالا برای امکی بار شما رمان ای بالا مردم بالا ای بالا بالا ای بالا بوی گل گندم بالا ای بالا بالا ای بالا دختر مردم بالا ای بالا بوی گل گندم بالا خدیرانا پر از ناز و کلشم است نگاه کن جای پامون همون جا لبی چشم است گلندام فقط من تو را میخوام میترسم که رقیبم سری را بزنندام بالا شی جون خودم دشمنی جون خودم قربون خوشگله ها دل داغون خودم دل داغون خودم بالا شی جون خودم دشمنی جون خودم قربون خوشگله ها دل داغون خودم دل داغون خودم جون خودم قربون خوشگله ها دل داغون خودم دل داغون خودم بغاشه جون خودم دشمنی جون خودم قربون خوشگله ها دل داغون خودم دل داغون خودم ای بالا نگاه کن جای پامون همون جالب چشم است گلندام فقط من تو را میخوام میترسم که رقیبم سری را بزنندم بالاشه جون خودم دشمن جون خودم قربون خوشگله ها دل داغون خودم دل داغون خودم بالاشه جون خودم دشمن جون خودم قربون خوشگله ها دل داغون خودم دل داغون خودم
چرا ای چرا چکی چکی بارانی بهار شیرین است دریا دارم تو رو شد بیدار در دل غم دلین از ناز چکی بارانی بهار بدیلم خنجر زدن بر سینه جدا کردن ما را مهینم تقدیرم همینه چرا چکی بارانی بهار شیرین است دریا دارم تو رو شد بیدار در دل غمی دلین و از ناز یک سرود مرامت برای برای امیر جان یک سرود شراد بیدم روی گل سیمارا میدم روی گل شراد بیدم روی گل سیمارا میدم روی گل سلام دیهم از دل و جانم سلام دیهم از دل و جانم جواب ندادم روی گل جواب ندادم روی گل دلبر صاحب جمال مهروی مثل شمال دلبر صاحب جمال مهروی مثل شمال کاش که دمه بیستی گپ بزنه به مالا کاش که دمه بیستی گپ بزنه به مالا میگذری منو سوزانده مینگری دلم رزانده میگذری منو سوزانده مینگری دلم رزانده عاشقی روی تو شدم گل عاشقی روی تو شدم گل مینگری منو ترسانده مینگری منو ترسانده دلبر صاحب جمال مهروی مثل شمال دلبر صاحب جمال مهروی مثل شمال کاش که دمه میستی گپ بزنه به مالا کاش که دمه میستی گپ بزنه به مالا خدا ما نایسته گل رفته رسم آراسته گل خدا ما نایسته گل رفته رسم آراسته گل بیشتر حرفی خوشی تو یار بیشتر حرفی خوشی تو یار لذت برم نشسته گل لذت برم نشسته گل دلبر صاحب جمال مهروی مثل شما دلبر صاحب جمال مهروی مثل شما کاش که دمه بیستی گپ بزنه به مالا کاش که دمه بیستی گپ بزنه به مالا به مالا
गोरलिया होश नहीं है कोई बचपन जिगर चेहरा मेरे सपनों की रानी कब आएगी जो आए तो मस्त जाने कब आएगी तो जाए जिंदगानी कब आएगी जो शलिया तू शलिया शलिया तू शलिया सपनों की रानी कब आएगी जो आए तो मस्तानी कब आएगी जो मिट जाए जिंदगानी कब आएगी जो शलिया तू शलिया शलिया तू शलिया शलिया یک کفگویی باندی شما بحری نمین اکاهای عزیزی ما سلامت باشید آوازتان خسته نباشد دستانتان درد نبیند این لحظه نمین صاحب جشن عزیزی ما خواهش کردن که دوسته سرودی رقصی دوسته سرودی شوخ بحری نمین هم سبخان که امروز تا حال در صحن تویانه ما قدوم خود را رنجان نکردند صدا داده باشد و پیش از آن که سرودهای نوبتی سرودهای رقصی یعنی کلمات‌های منصور صدا داده باشد من با کمال ممنونیت هم کورسویم خوب اپای نگاره کم نیست یک سخن تبریکی از نامی بار دیگر از نام یکی عزیزی ما انورجان اودیف هستم اینجا اکی زیما انورجان اودیف ایشان رو بنازی بلندگویا خونده باشم ایشان گفتن که انورجان اکا بنازی من بیاید خوب خوب روزی ما خاله عزیزی ما خوب کم دست یک لحظه حاضر نمی صاحب جشن عزیزی ما گفتن که نمی هم سبقای من هم کورسای من رقص نکردن گفتن حاضر یک سخنی تبریکی پیش از چند وقتی سخنی تبریکی از نام فرزندشان انورجان کرده بودند حاضر سخنی کروتکی و گفتی که سخنی کوتاه میکنند انورجان اکا عزیز اکا عزیزی ما بعد از اون سرودهای رقصی دوستان عزیز اینجا همسنفای یانگام خویش کرسوگن که یا خیل موسیقی شود ما رقص کنیم همه با کرامت الله جینا کلی که کوسته همین جا جینا سرود خون یا خیل همسنفای یانگام میدون
سونی گپ کار سونی سخن کوستیا بیا جناب کنی که هم سینفوی یانگام دوگانه های یانگام هم میزن و رقص بر دیگرو دام گیرتون دام گیرتون استراحت کنید амарҷонако саломат бошед. рости гап мебинем ки имрӯз дар анҳамин ҷашни мавлуд, дар анҳамин ҷашни некӯи холаи азизимо розиямо ҷинси дағал хело ҳам фаъол ҳастанд дар рақсбозӣ, дар суханҳои табрикӣ ва хоҳиш карда бошем аки азизимо кароматуллои мансур сурудҳои беҳтарин, сурудҳои хуштарини худро баҳри анҳамин ҷинси латиф, ҷинси бонувон, ҳам сабахон, ҳам курсҳои холаи азизимо розиямо эҳдо карда бошанд. сурудҳо баҳри модарон, сурудҳо баҳри холаҳо, сурудҳо баҳри аммаҳову ҳам сабақҳои анҳамин модари мушфиқу меҳрубони шумо ва сароғоз 4 суруди аввалинро баҳри анҳамин ҷинси латиф ки имрӯз дар тарафи рости мо нишастанд баҳри эшонҳо бахшидаем ва баъд аз он ҳамҷоя ҳамаи шуморо албатта рӯи саҳри тӯро худа бошем. барои комил донем ки кароматуллои мансур таби ҳар як мухлиси худро дар вақту соаташ мегирад, хоҳ он 7 сола бошад ё ки 70 сола бошад, дар ҳама намудҳо, дар ҳама жанрҳо сурудҳо, таронаҳои худро дорад ва биёед кароматулло сурудҳои аввалини шумо баҳри анҳамин модарони азиз, баҳри анҳамин холаҳои азиз сабзо бошад, баъд аз он бошад ҷинси дағалро омӯхта карда бошем то он даме ки ҷинси латиф дар рақс бошанду шоду масрур гарданд. ҷинси дағал фақат қарсак мезанем. марҳамат кароматулло мансур. шоҳ салим ҳамаи ҷинс гуфтиё чӣ гуфтӣ додарам рафте. марҳамат ҳаматонро саҳнаба даъват мекунем. мо ҳама вақт хизмати шумо ба сурудо баҳри шумо. марҳамат.
حالی خرابم کی با من سری یاری نداری چرا هر نیمه شب آیی بخوابم تو کی با من سری یاری نداری چرا هر نیمه شب آیی بخوابم وای گویم و داد گویم دردکای دلم بکی گویم منم واویلا منم واویلا واویلا گویم دردکا دوا واویلا گویم دردکا دوا مرحبا ای عکس رخت جان دی هدایی نی دل را چون معجزه عیسی ای عکس رخت جان دی هدایی نی دل را چون معجزه عیسی توی دی شده حیرانی سخنهای تو جانا با آن لبی گویا تا با قد شمشاد گذشتی سوی گلشن خمری بفیغان شد نرگس پای نظاره شود دیده سراپا از بحری تماشا نرگس پای نظاره شود دیده سراپا از بحری تماشا یوسف مصری در زاویه ایشا سودای تو دارند و سروام بزرا تنها نه زلیخا سودای تو دارند و سروام بزرا تنها نه زلیخا پای جان بردن رو از پای یغما در ملک دلی ما تو غرل به خیالی سری زلفی تو اسیر است رستن نتواند زنجیر بود در سری پای جنون را زن زلفی مترا تو غرل به خیالی سری زلفی تو اسیر است رستن نتواند زنجیر بود در سری پای جنون را زن زلفی مترا زنجیر بود در سری پای جنون را زن زلفی ماهی روانو شبی جوانی ماهی روانو مدانم و تو دانی ماهی روانو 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 شبی مطابی ماهی روانو و صبحی دم نخوابی ماهی روانو رازی و مرازی ماهی روانو ماهی روانو ماهی روانو ماهی روانو
امشب شبی غنیمت ماهی روانو امشب شبی محبت ماهی روانو امشب شبی جوانی ماهی روانو شب و روز ماریا در دل و در دیده من بر جای تو باشی هر شب و روز ماریا در دل و در دیده من او ماریا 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 تشکر زیاد بچه‌ها رقص زیبا شما. بعضی ما خیلی خوب گذشته استاد است. من از رئیس برنده امشب شاگرد عزیز خودم جان خودم فرزند کریم جان کام زنده باد شاه سلیم جان خیلی می‌نامدار هستم. فرزند عزیز همینجا استاد آمدگان استاد یک دقیقه برادران یک دقیقه استاد اگر من به استاد نمی آموزانیدم من اگر صنعت موسیقی صنعت سراییدن و نواختن را نمی آموختم امروز کرامت الله فرزند من به همین درجه آمده نمی رسید. یک قصد درخت استاد البته استاد بودن که من آموختم و فرزندم آموزانیدم. استاد عزیز را زیر کفکوبی روی صحنه میخونیم. استاد عزیز مرحمت استاد جان عزیز از تاجیکستان آمدن استاد و افتخارشان کفکوبی سخت میزنه. دوستان عزیز هموطنان گرامی همین باور کنید همین استاد بودن که ما امروز صنعتکار شدیم. نباشه ینگی نگاره ما صنعتکار نمیشدیم. همین توسط همین استاد ما صنعتکار گردیم. برای جون یک قرصک زنیتون حق استاد السلام علیکم. همدیاران بهتر از جان همدیاران عزیز و محترم کل مهمانان به همین جشنواره آمده بودند. پیش از آن که من هم یک درک خواهر عزیز سخنهای تبریکی خودم بیام یک دو سخن درباره منصور جان میگویم. منصور جان به خدا یک استعداد دادگی بعضی حالتو بسا مبالغه میکنم تا آن درجه که منصور جان میگویند تا همون زینه نیستیم که قبول میکنیم. آفرین سلام علیکم دوستان عزیز. تا نوبتی سخن تبریکی به من رسیدم. البته تمامی پیمان‌ها دوستان همدیارها همسیم‌ها کلی آنهایی که با این خاندان با اهل خاندان پیوندی مستحکم دارند در حق خواهر عزیز بسیار سخنهای صمیمانه گفتم. من با همین سخنها شریکم.
از خداوند میخوام که در حیاتی همروزی من بعدشون همش عملی گردد. در نوبت خود با اجازت شما دوستان عزیز، من هم خواهر عزیز از نام خود از نام تمام پیوندان کرد بزرگ اولادها، از نام تمام مردم دهه زیبا منظری هوادارخانی عزیز با این جشن تاریخی مولد 50 سالگیشان که این با شوخی ما میگوییم 50 ساله، این نیم عصر برای همین برای خواهر عزیز مبارک باشد میگویم. خدا کند که 50 زینه حیات با سربلندی طی کرده امروز در زینه 50مین که ایستاده است. خداوند خواهش میکنم که خدا کند زینه های زیاده از 100 بند برآمدنتان نصیب گرداند. کمش سعدی بزرگ عمرش خود داشت شما نصیب گرداند. همین به فکرم کفایگی هم زیبا. بنابراین برای شما تنسیتی خاطر جمعی خانوادگی سری بلند نامینه خدا کند که سری آیله فرزندا نبیره ها آینده نبیره ها همیشه ایستاده باشد. زندگیتان مثل گلهای بهاری همیشه گلگون باشد. در حیات کمم نبینید، غمم نبینید. همه مقصد های نیکتان و در یک جایگی با سروری همین دادری عزیز شاگردی مهربان همه خوشی های زندگی، خوشی های روزگار نصیبتان گردد. خدا نصیب کند که امروز شما زن، مادر، بیبی آینده نصیب گرداند که بیبی کلان شوید و آرزوی حوثی نبیرهای دیده و خدا نصیب گردد. بار دیگر زادروز برایتون مبارک باشد. یک دو سه مصرع از غزل لایق قرائت میکنم. لایقی بزرگ در یک غزلش میگوید که خار در چشمی کسی گر یک نفس خارت کند، زار میرد در بلا هر کس که آزارت کند. روزگارش روی فیض را نبیند تا ابد، دلفگاری غم شود هر کس دلافگارت کند. زیاده از 100 عمر پربرکت. دایم سلامت. تشکر استاد جان، زنده باشید تا دنیا هست نگاه باشید. در اینجا نه فقط شاگرد شما من هستم، باز دیگرو هستم. انور جان عادیزاده و نبی جان خلیلوف شاگردای استاد مرحمت به صحنه. شاگردای استاد باور کنید دوستان عزیز، همین شاگرد ما تیار کردگم. شاگرد نمی بود استاد، همین استاد ما رو تیار کردگم. همین استاد نمی بودن ما هیچی بودیم. اینه بین از استاد سکین یک تا باید می سرایم، سکین سانی باز سر می شود. جهان زنده استاد گم زد. دوستای عزیز تکرار شمدم. رنجان برادر از روز تولد خواهر عزیز یادآور شدم. حالا سروده که منصور جان خواهشی هزارها بار تکرار کردگی باشه با تکرار نمیگویم. وقتی که همین سروده من خواندگی بودم رادیما 3 ساله بودم، سال 1976. اگر بعضی حالتان نمیگن که سرود کهنه، لیکن یک چیز فراموش نکنید که سرود موسیقی کهنه نمیشود. ما کهنه شدن ما ممکنه. با غزل لایق آهنگ هنرمند شاستی جمهوری تاجیکستان کنکورس خودم عبدالمجید بردیف برای رفتی
گذشتی عمر انسان عمر همه از روبایات‌های لایق شیرینی دوستای عزیز سال بسیار شده است که اینقدر سرودخوانی‌ها مایل ندارم لیکن دو جای منصور جان باشم مجبور میکنم سکناشان نمیدم خزان رید خزان رید چرای مریج جوانی دیم درختی خزان رید خزان رید
مثلا از نوتی فا تنهاتی دیسکو نوتی فا تنهاتی در خلوتی تنهایم تنها تو میخواهی مرا با این همه رسوایم تنها توی تنها در خلوتی تنهایم تنها تو میخواهی مرا در خلوتی تنهایم تنها توی توی تنها خلوتی تنهایم تنها توی خلوتی تنهایم تو میخواهی مرا با این همه رسوایم تنها تو میخواهی مرا با این همه رسوایم
سردی گرمه به سزی گدازیم کوتاه شدم ریمه به زلفی ترازیم کوتاه شدم ریمه به زلفی ترازیم وقتی جوانم وقتی جهانم وقتی جوانم چشمانی خمانت را کی دارد تو ابرو میماند را کی دارد بگردم کمک و سرا و سرا بگرسم امتیانت را کی دارد و جکه ابرویت نشکستم است شکنم مخصوص مال مردم است و جکه ابرویت نشکستم است شکنم مخصوص مال مردم است زیم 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 بیا شانه من بیا شم و بیا پروانه من بیا کی مردم من از فراقت مثلای دلی دوانه من جکی امروی نشگستم است شکنم مخصوص مال مردم است جکی امروی نشگستم است شکنم مخصوص مال مردم است شکنم دختر مال مردم است شکنم مخصوص مال مردم است زیم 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 یه بلس منم برش یه بله सबको सलाम करते हैं सबसे कलम करते हैं तो तमाशे क्या क्या हम बस शाम करते हैं कोई नहीं शो कर सकता हम वो काम करती है सबको सलाम करते हैं सबसे कलम करते हैं तो तमाशे क्या क्या शाम करते हैं कोई नहीं शो कर सकता हम वो काम करती है सलाम करते हैं सबसे कलम करते हैं देखो तमाशे क्या क्या हम
شام کرده کوئی نہیں شکر سکتا ہم وہ کام کرتی ہے sürüm aptala barışma. Ebale.
باشیم همیشه خوش طبع باشیم و باشیم نوازیم و سراییم و برقصیم نوازیم و سراییم و برقصیم چه خوشبختی زمان باشیم و باشیم چه خوشبختی زمان باشیم و باشیم بودن غنیمت شادی و فرح زیستن غنیمت و دنیا بودن غنیمت شادی و فرح زیستن غنیمت عزیزانم عزیزانم عزیزان عزیزانم عزیزانم عزیزان جهان با چشم دیدن غنیمت جهان با چشم دیدن غنیمت گذشته زندگی زری نمایه گذشته زندگی زری نمایه اما که ابراهیم جمعه سرود برای اما که عزیز الها در جهان باشیم و باشیم همیشه خوش‌طبع باشیم و باشیم نوازیم و سراییم و برقصیم نوازیم و سراییم و برقصیم چه خوشبختی زمان باشیم و باشیم چه خوشبختی زمان باشیم و باشیم چه خوشبختی زمان باشیم و باشیم چه خوشبختی زمان باشیم و همراه باشیم سلامت باشه دوستان عزیز سلامت باشه